شنوندگان عزیز رادیو شبانه، به کانال خودتون خوش اومدید. میخواییم به یکی از مهمترین و شاید مجهولترین چهره‌های تاریخ کشورمون بپردازیم، حسن صباح. صحبت پیرامون ایشون بسیاره و از ایشون یک شخصیت افسانه‌ای ساخته شده و معمولاً فیلم‌ها و کتاب‌هایی که در مورد ایشون نوشته میشه جنبه منفی داره. چهره عمومی که از حسن صباح داده میشه رئیس یک فرقه تروریست هستش. این پادکست به دنبال کشف حقیقت نیست و ما از جهت تاریخی نمیتونیم اثبات بکنیم که چی در مورد ایشون درسته و چی غلط و افسانه هستش. اما تیم رادیو شبانه تصمیم گرفت که یکی از کتاب‌های معروف در مورد حسن صباح را تبدیل به فایل شنیداری بکنه و در اختیار شما قرار بده. کتابی که قسمت اولش را امروز خواهید شنید خداوند علموت هستش، ترجمه و تالیف ذبیح الله منصوری. مشخصه بارز این کتاب این هستش که به صورت داستانی بیان شده و شنونده را برای شنیدن روایت مشتاق‌تر میکنه. در ابتدا کمی تأمل کنید، نمنمه داستان زیباتر و زیباتر خواهد شد. بریم سراغ داستان. حسن صباح، خداوند علموت، تالیف پل آمیر، ترجمه ذبیح الله منصوری. مقدمه: کتابی که اینک به شما تقدیم می شود حاوی یک دوره از تاریخ ایران است که تا امروز تصور می کردیم بر آن دوره وقوف کامل داریم، ولی بعد از خواندن این کتاب متوجه می شویم که قسمتی از وقایع و اخبار آن دوره بر ما مجهول بوده است. همانطور که در این کتاب می‌خوانیم، مبدأ تاریخ فرقه اسماعیلیه بر ما معلوم نیست و ما از زمانی از تاریخ فرقه اسماعیلیه اطلاع صحیح در دست داریم که خلافت فاطمی‌ها در شمال آفریقا تثبیت شد. به طوری که در همین کتاب می‌خوانیم، بعد از اینکه هولاکو بر قلعه‌های اسماعیلیه مستولی گردید، تمام آثار مکتوب که در آن قلعه‌ها بود از بین رفت و هر زمان که حکومت‌های وقت بر یک قلعه مستولی می‌شدند، هر کتاب و نوشته‌ای را که مربوط به مذهب اسماعیلی بود از بین می‌بردند. معاذا آنچه از مورخان شرق و غرب به جا مانده نشان می‌دهد که مذهب اسماعیلی در دوره حسن صباح و جانشین‌های او رواج داشته است. برداشتی که در این کتاب از نهضت حسن صباح شده غیر از آن است که تا امروز در کتب دیگر راجع به فرقه اسماعیلیه نوشتند و از آنچه نویسنده این کتاب میگوید چنین استنباط می شود که این نهضت فقط یک نهضت مذهبی نبوده و آن مرد میخواسته است ایران را از تحت سلطه خلفای عباسی یا کسانی که از سلاطین و امرای محلی ایران بودند اما از خلفای عباسی گوش شنوا داشتند برهاند. بحث مربوط به قلعه هایی که در آنجا فداییان اسماعیلی پرورش میافتند یک بحث جدید است و در تواریخی که تا به امروز راجع به این فرقه نوشتند دیده نشده و برای خواننده تازگی دارد و یکی از مختصات این کتاب معرفی قیافه هایی است که ما آنها را کم میشناختیم و نمیدانستیم که در دوره حسن صباح در فرقه اسماعیلیه علموت مردانی آنچنان لایق و فداکار برای احیای ایران وجود داشتند. ممکن است بر نویسنده ایراد بگیرند که در بعضی از قسمت‌های کتاب خود را دچار اطناب کرده یا اینکه در حاشیه وقایع تخیل خود را در وقایع کتاب دخیل نموده، ولی این پدیده در اکثر کتاب‌هایی که راجع به تاریخ قدیم نوشتند دیده می شود. برای اینکه یک نویسنده محقق که در صدد برمی آید یک سلسله از وقایع تاریخی مربوط به تقریباً 1000 سال قبل را به طرزی روشن از منابع گوناگون و متضاد بنویسد، ناگزیر است که از عقل خود استمداد نماید و چیزهایی را که با منطق واقعیت‌ها مغایر است نپذیرد. این است که قدری اطناب و قدری تخیل نویسنده از ارزش این کتاب نمی‌خواهد. در تاریخ نویسی اصلی وجود دارد که آن دخالت نظریه مورخ در تحقیق‌های تاریخی است. مورخ هر قدر هم بی‌طرف باشد، هنگام تحقیق کردن در تاریخ
نمیتواند نظریه خود را در آن تحقیق دخالت ندهد. آنچه از تاریخ استخراج و استنتاج می‌کند ناشی از فهم و عقل و قدرت تخیل اوست، مگر اینکه تحقیق نکند و فقط به ذکر وقایع از منابع متشابه یا متضاد اکتفا نماید و همین که پای تحقیق و تحلیل تاریخ پیش آمد ناگزیر قسمتی از نظریه خود مورخ وارد تاریخ می شود. خواننده وقتی این کتاب را برای خواندن به دست گرفت و تعدادی از صفحات را خواند، می‌فهمد که برای نوشتن این کتاب خیلی زحمت کشیدند و هر قدر که پیش می‌رود علاقه‌اش برای خواندن فصل‌های دیگر زیادتر می‌شود و بعد از اینکه کتاب را به پایان رسانید در می‌یابد که کتاب خداوند علموت از جمله کتاب‌هایی است که هر کس یک بار آن را بخواند مضامین اصلی کتاب را هرگز فراموش نخواهد کرد و تا پایان عمر آن مضامین و اسم بعضی از قهرمانان کتاب در حافظه‌اش باقی خواهد ماند. داروفروشان علموت. قبل از اینکه آفتاب غروب کند و قندیل‌ها روشن گردد، مردی که دارای موهای سفید و سیاه بود و به نظر می رسید که 50 ساله است بانگ زد: علی کرمانی، کجا هستی؟ جوانی که بیش از 20 سال از عمرش نمی گذشت و یک حلقه ریش باریک و کمرنگ اطراف صورتش دیده می شد جواب داد: زیر دست چه می گویی؟ و بعد از این گفته به آن مرد که موسوم بود به محمود سجستانی نزدیک گردید. محمود سجستانی گفت: فردا قبل از طلوع فجر کاروان حرکت می کند و باید بارها را ببرد و بارها باید حاضر باشد تا امشب چهارپاداران عدلها را تناپیچ کنند. علی کرمانی گفت: ای زیر دست، عدلهای ری و کاشان و اصفهان آماده است و من اسم هر شهر را که باید بار در آنجا تحویل داده شود روی عدلها نوشتم تا اینکه اشتباه نکنند و بدانند که هر عدل در کجا باید تحویل داده شود و چون چهارپاداران سواد ندارند من روی هر عدل بر طبق دستور تو علامتی هم نقش کردم که آنان از روی آن علایم مقصد بارها را بدانند و بارهای ری را به کاشان و اصفهان نبرند. اما جوالها را ندوختم و منتظرم که تو بیایی و داروها را ببینی. محمود سجستانی به راه افتاد و به اتفاق علی کرمانی وارد حیاتی شد که در 4 طرف آن سابات وجود داشت و جوالها را زیر سابات گذاشته بودند تا اگر باران غیرمنتظره ببارد داروها را مرطوب ننماید. وقتی محمود سجستانی به طرف جوالها می رفت به مرد جوان گفت: من در کار خود وسواس دارم و معتقدم دارویی که ما به دیگران می فروشیم باید مرغوب و خالی از آشغال باشد تا اینکه اعتبار ما از بین نرود. اگر ما فقط یک مرتبه گل بنفشه و سپستان و انزروت نامرغوب توأم با آشغال در جوالها جا بدهیم و برای مشتریان خود به ری و کاشان و اصفهان و سایر شهرها بفرستیم دیگر هیچ یک از آنها از ما دارو نخواهند خرید. خداوند ما علی ذکره السلام میگوید که پیوسته باید راست و درست بود و من همواره اندرز او را به خاطر دارم. علی کرمانی گفت: ای زیر دست، آیا فکر میکنی که من راستگو و درست کردار نیستم؟ محمود سجستانی گفت: ای فرزند، من تو را راستگو و درست کردار میدانم. چگونه ممکن است شخصی که خداوند ما را پیشوای خود میداند راستگو و درست کردار نباشد؟ ولی تو جوان هستی و ممکن است که گاهی بر اثر جوانی غفلت کنی و آنطور که باید برای انتخاب جنس دقت ننمایی و مقداری علف خشک در جوال جا بگیرد یا گل گاو زبان پاک نشده برای مشتریان ما فرستاده شود و به همین جهت قبل از اینکه جوالها را ببندند من داروها را از نظر می‌گذرانم. علی کرمانی گفت: بسیار خوب، ای زیر دست، هرچه می‌خواهی بکن. محمود سجستانی دست را وارد جوالها کرد و نمونه دارویی را که در آن بود بیرون آورد و در بعضی از جوالها چند نوع دارو وجود داشت. بعد از اینکه مطمئن شد داروها مرغوب هستند و آشغال ندارد
پشت جوالها را از نظر گذرانید. در پشت هر یک از جوالها نوشته بودند ری بازار حشاشین یا کاشان بازار حشاشین یا اصفهان بازار حشاشین و غیره. بازار حشاشین که در تمام شهرهای بزرگ ایران وجود داشت بازار داروفروشان بود. محمود سجستانی و علی کرمانی نیز حشاش بودند، ولی آنها و دیگران که همه در یک منطقه زندگی می‌کردند تولید کننده و عمده فروش دارو محسوب می‌شدند. منطقه سکونت آنها علموت نام داشت و آن منطقه‌ای بود و هست واقع در جنوب غربی دریای مازندران که یک منطقه کوهستانی به شمار می آید. در دامنه کوه علموت آبادی‌هایی بود و زارعین در آن به سر می‌بردند و زنها و اطفال روستایی هنگامی که فرصت داشتند در دامنه‌های اطراف گیاهان طبی را جستجو می‌کردند و بعضی از آنها گیاه‌های اهلی را در باغچه‌ها یا کشتزارهای خود می‌کاشتند. روستاییان گیاه‌ها و گل‌ها و ریشه‌های گیاهی را که خاصیت طبی داشت به محمود سجستانی که یکی از مباشرین خداوند بود می‌فروختند و او هم آنها را به شهرهای نزدیک و دور صادر می‌کرد و حساب خرید و فروش گیاهان طبی را در دستک‌های مخصوص نگاه می‌داشت و به نظر خداوند می‌رسانید. قبل از اینکه جوالها را بدوزند محمود سجستانی رفت و با زنبیلی پر از ابریق‌های زجاجی و سفالی مراجعت کرد. اطراف هر ابریق با الیاف کنف یک سبد به وجود آورده بودند تا اینکه بر اثر تصادم شکسته نشود. ابریق‌های سفالی دارای لعاب بود تا از آن چیزی تراوش ننماید. محمود سجستانی ابریق‌ها را از زنبیل خارج کرد و درون جوالها وسط گیاه‌های طبی جا داد تا اگر جوال از پشت ستور افتاد ابریق نشکند و مایه گرانبهای آن از بین نرود. در بعضی از آن ابریق‌ها الکل بود و در بعضی دیگر جوهر بید و همان است که انواع آن را امروز به اسم سالیسیلات می‌خوانند. در چند ابریق کوچک هم جوهر تریاک را قرار داده بودند و علموت در دنیای قدیم یکی از مراکز بزرگ داروسازی بود و داروها را تا آنجا که ممکن بود از محل به دست می آوردند و مواد خامی را که در محل یافت نمی شد از خارج وارد می کردند. داروهای گرانبها که در ابریق‌های زجاجی و سفالی بود و به شهرهای ایران حمل می شد جبران داروهای ارزان قیمت گیاهی را که در جوالها بود می کرد. چون داروهای گیاهی ارزان قیمت برای خداوند علموت خیلی صرف نداشت، اما داروهای شیمیایی که در ابریق‌ها قرار داده میشد به بهای گران به فروش می رسید و جبران ارزانی قیمت داروهای گیاهی را می کرد. پس از اینکه محمود سجستانی ابریق‌ها را در جوالها جا داد و علی کرمانی گفت که درب جوالها را بدوزد و او با کمک یکی از جوانان که همسالش بود درب جوالها را دوخت تا اینکه چهارپایان بیایند و عطرها را طناب پیچ کنند و بتوان قبل از طلوع فجر آنها را بار چهارپایان کرد. بعد هوا قدری تاریک شد و قندیلها را روشن کردند و بانگ اذان به گوش رسید. محمود سجستانی که کاری نداشت به راه افتاد که به سوی مسجد برود و وضو گرفته و نماز بخواند. در شهر علموت فقط نماز مغرب به جماعت خوانده میشد و مردم نمازهای دیگر را انفرادی می‌خواندند برای اینکه خیلی کار داشتند و نمی‌توانستند هنگام بامداد و ظهر به مسجد بروند و نماز جماعت بخوانند. محمود سجستانی وقتی وارد مسجد گردید دریافت که خداوند علموت بر سجاده نشسته و منتظر است که نمازگزاران مجتمع شوند. خداوند علموت که نام اصلیش حسن صباح بود در آن موقع یک مرد 35 ساله به شمار می آمد و وقتی برمیخواست می دیدند بلند قامت است. حسن صباح که هرگز پیروانش اسم او را بدون علی ذکره السلام بر زبان نمی آوردند یک مرد زیبا بود و امروز می توان فهمید که وی نمونه کامل یک آریایی نژاد سیاه چشم محسوب می شد.
او صورتی بیضوی شکل و چشم‌هایی درشت و سیاه و دهانی کوچک و خوش‌ترکیب و بینی راست داشت و وقتی برای صحبت دهان می‌گشود دندانهای منظم و سفیدش از سلامتی مزاج او حکایت می‌کرد. پیروان حسن صباح هم که در شهر علموت و حوالی آن زندگی می‌کردند همه دارای بنیه‌ای قوی و مزاجی سالم بودند. در آنجا مردم هوای پاک منطقه کوهستانی را استشمام می‌کردند و گرد منهیات نمی‌گشتند و حشیش نمی‌کشیدند. تکرار می‌کنم که حسن صباح و پیروان او حشیش نمی‌کشیدند و شایعه حشیش کشیدن آنها ناشی از این شده که مورخین و تذکره نویسان نادان حشاشین را که در زبان فارسی آن دوره به معنای داروسازان و داروفروشان بود تدخین کنندگان حشیش تصور کردند. محمود سجستانی وضو گرفت و به صف نمازگزاران ملحق شد و بعد حسن صباح برای خواندن نماز قیام کرد و دیگران هم به او اقتدا نمودند. امام یعنی حسن صباح سوره های الحمد و قل هو الله را با صدای بلند می‌خواند، ولی کسانی که به او اقتدا کرده بودند چیزی بر لب نمی آوردند، زیرا وقتی یک نفر قرآن می‌خواند سایر مسلمین باید سکوت کنند و گوش بدهند تا اینکه معانی آیات قرآن را خوب بفهمند. بعد از اینکه نماز تمام شد حسن صباح به مؤمنین گفت همچنان بنشینند، ولی خود ایستاد تا اینکه برای پیروانش صحبت کند. در حالت ایستاده عبایش کنار رفت و کلیچه او نمایان گردید و معلوم شد که وی نیز مثل پیروانش لباس کوتاه در بر دارد و فقط موقع نماز خواندن عبا بر دوش می‌گذارد. حسن صباح گفت ای برادران، مسافری که امروز وارد علموت شد و از بغداد می آمد برای من رساله‌ای آورد. خداوند علموت رساله مزبور را از زمین برداشت و به مؤمنین نشان داد و گفت نویسنده این رساله معلوم نیست و نام خود را ننوشته و شاید از دروغ‌ها و اتهامات ناروایی که در این رساله علیه ما گنجانیده شرم کرده نخواسته است نام خود را معرفی نماید. ولی ما می‌دانیم که نویسنده حقیقی این رساله خلیفه بغداد است و او نویسنده را واداشته که علیه ما دروغ بنویسد و بهتان بزند. من حدس میزنم نسخه هایی از این رساله به تمام بلادی که خلیفه بغداد در آنجا قدرت رسمی یا اسمی دارد فرستاده شده تا اینکه مردم را نسبت به ما بدبین کند و مسلمین تصور نمایند که ما گروهی فاسق و فاجر هستیم و شهر علموت بدتر از شهر لوط است و مردم در این شهر کاری ندارند جز اینکه اوقات خود را صرف تسکین کثیف‌ترین اهوای شهوانی و نفسانی کنند. در این رساله من به شکل دیوی هولانگیز توصیف شدم که غذای من مثل ضحاک مغز سر انسان و خون دختران و پسران نابالغ است و از بام تا شام جز کفر چیزی از من شنیده نمی شود و العیاذ بالله هر روز نسخه های قرآن را آتش می زنم و زبانم لال هر شب پیغمبر اسلام را سب می کنم. ای برادران، خلیفه بغداد دلش بر دین و آیین اسلام نمی سوزد، برای اینکه خود او فاسق و فاجر است و کسی که خود مبادرت به فسق و فجور می کند اهمیت نمی دهد که دیگران فاسق و فاجر باشند یا نباشند. حتی اگر تهمت‌هایی که در این رساله بر ما زده‌اند درست بود، خلیفه بغداد از بیدینی ما مضطرب نمی‌شد. آنچه او را مضطرب کرده هدف نهایی ماست. خلیفه بغداد می‌داند که امروز ما در 7 ایالت از ایران دارای شعبه هستیم و هر یک از آن شعب در هر ایالت یک علموت کوچک است. او پیش بینی می‌کند که شعبه‌های ما وسعت خواهد گرفت و ما در ایالات دیگر دارای شعبه خواهیم شد و طولی نخواهد کشید که در تمام شهرهای ایران دارای شعبه می‌شویم و قدرت رسمی یا اسمی خلیفه در سراسر ایران از بین می‌رود.
ما خدا را شکر می‌کنیم که غیر از آن هستیم که در این رساله نوشته شده و در درگاه خدا روسفید میباشیم که گرد فسق و فجور نمیگردیم. و اگر مبادرت به مستحبات نکنیم، باری واجبات ما ترک نمی شود. از خلیفه بغداد نباید انتظار داشت که به هدف نهایی ما پی ببرد، زیرا حب دنیا و شهوترانی طوری او را مجذوب کرده که غیر از تسکین حرص و شهوت خود کار و آرزویی ندارد. لیکن ما از دیگران که دارای شعور هستند و خود را از افاضل می‌دانند گله داریم که چرا نمی‌خواهند بفهمند ما چه می‌گوییم. اما به شما ای برادران نوید می‌دهم که روز رستگاری خواهد رسید و آنچه ما می‌گوییم و می‌خواهیم عالمگیر خواهد شد. بعد از خاتمه صحبت خداوند علموت، عده‌ای از مؤمنین که می‌خواستند به منازل بروند و به زن و فرزندان خود ملحق شوند رفتند و بعضی از آنها که سوالاتی از حسن صباح داشتند گرد او را گرفتند و خداوند علموت نشست تا سایرین بنشینند. بعد از اینکه سوالات مؤمنین تمام شد و جواب شنیدند، محمود سجستانی دستکی را که با خود داشت گشود و حساب دارو را به نظر حسن صباح رسانید و اطلاع داد که صبح روز بعد قبل از طلوع فجر مقداری داروی گیاهی و شیمیایی به مقصد ری و کاشان و اصفهان حمل خواهد گردید و هفته دیگر مقداری دارو برای شهرهای خراسان فرستاده خواهد شد. آنگاه سوال کرد که آیا خداوند موافقت می کند که بر بهای داروهای شیمیایی که به خراسان حمل می گردد افزوده شود؟ حسن صباح گفت نه ای محمود سجستانی، ما از تهیه داروهای گیاهی و شیمیایی و حمل آنها به شهرهای مختلف قصد استفاده کلان نداریم و مقصود ما معالجه شدن بیماران و تسکین آلام دردمندان است. البته اگر ما می توانستیم دارو را به رایگان بین مردم تقسیم می کردیم، ولی بضاعت ما اجازه نمی دهد که به رایگان به مردم دارو بدهیم و روزی که به موفقیت کامل رسیدیم دارو را به رایگان به بیماران و دردمندان خواهیم داد. ولی تا آن روز داروهای گیاهی و شیمیایی را به بهای کم به مردم می فروشیم و به همین قدر که دستگاه فراهم کردن دارو دخل و خرج ما را فراهم کند برای ما کافی است. محمود سجستانی چون حس کرد که خداوند علموت می‌خواهد به منزل خود برود، صحبت را قطع نمود و اجازه رخصت خواست و از مسجد خارج شد. پس از خروج از مسجد صدای صفیر به گوشش رسید و دانست که کارکنان بیمارستان عوض می‌شوند و آنهایی که هنگام روز کار کرده‌اند برای استراحت به خانه‌های خود می‌روند و دسته دیگر به کار مشغول می‌شوند و تا صبح مشغول کار خواهند بود. بیمارستان شهر علموت معروف بود و در سایر مناطق ایران مردم آن را می‌شناختند و بیمارانی را که دارای مرض مزمن بودند برای معالجه به علموت می‌آوردند و در آن بیمارستان تحت مداوا قرار می‌دادند. به احتمال زیاد فرقه مذهبی بیمارستان و به زبان اصلی هسپیتال که در نیمه دوم قرن 12 میلادی از طرف کشیش‌های مسیحی برای درمان بیماران در فلسطین به وجود آمد و در کشورهای اروپا شعبه‌ها پیدا کرد و عاقبت به جزیره مالت واقع در دریای روم رفت و در آنجا مبدل به فرقه مذهبی شوالیه‌های مالت شد، تقلیدی بوده است از بیمارستان شهر علموت که فرقه مذهبی حسن صباح آن را اداره می‌کرد. ولی بعید می‌دانیم کشیش‌های مذهبی که فرقه بیمارستان را برای مداوای بیماران به وجود آوردند می‌توانستند مانند پزشکان شهر علموت بیماران را معالجه کنند و نسبت به آنها دلسوز باشند. هر بیمار از هر جا که می‌آمد وقتی وارد شهر علموت می‌شد به رایگان در بیمارستان بستری می‌گردید یا تحت مداوا قرار می‌گرفت. محمود سجستانی کاری نداشت که به طرف بیمارستان برود و چون میباید
صبح زود از خواب برخیزد تا اینکه به کارهایش برسد، به سوی خانه رفت و استراحت کرد و بامداد بعد پس از خواندن نماز بیلی بر دوش نهاد و راه صحرا پیش گرفت تا اینکه قسمتی از کشتزار خود را آب بدهد. محمود وقتی به سوی صحرا میرفت میدید که تمام مردان علموت راه صحرا را پیش گرفتند، چون سکنه آنجا در درجه اول کشاورز بودند و از راه زراعت امرار معاش می‌کردند. مشاغل دیگر هم داشتند، اما هر کس که اهل باطن بود میباید از زمین چیزی تولید نماید تا اینکه سربار دیگران نباشد. وضع طبیعی علموت امروز نسبت به دوره‌ای که سرگذشت ما از آن موقع شروع می شود فرق کرده است و اراضی علموت امروز نمودار زمین‌های سابق آن منطقه نیست. تأثیر باران و برف و آفتاب و حرارت و برودت وضع اراضی را تغییر می دهد و در بعضی از زمین‌ها استعداد فلاحتی به وجود می آورد و در بعضی دیگر استعداد کشاورزی را از بین می برد. برخی از زمین‌ها بر اثر از دست دادن نامیه گرفتار فساد از نظر کشاورزی می شود و دیگر نمی توان در آن اراضی چیزی کاشت و محصول برداشت و این فساد طبیعی زمین‌های زراعتی را در این دوره به اسم فرسایش می خوانند. تأثیر باد و باران و برف و غیره و همچنین تحولات شیمیایی سبب می شود که تپه‌ها هموار می گردد و تپه‌هایی که 500 سال قبل در منطقه‌ای وجود داشت امروز وجود ندارد. اکنون اگر کسی منطقه علموت را ببیند تصور نمی کند که 1000 سال قبل علموت دارای تپه‌هایی بود حاصلخیز که در دامنه آن زیتون می کاشتند و علموت از مراکز تولید روغن زیتون در شمال ایران به شمار می آمد. بالای تپه‌ها مستور بود از جنگل درخت‌های کهنسال و پایین در دشت شالی می کاشتند. در جنگل‌های علموت قرقاول و گوزن به مقدار زیاد وجود داشت و در دشت‌ها برکه‌هایی دیده می‌شد که در فصل زمستان مسکن مرغابی بود و مرغابی‌هایی که از منطقه سردسیر شمالی مهاجرت می‌کردند فصل زمستان را در آن برکه‌ها به سر می‌بردند. امروز در منطقه علموت این وضع وجود ندارد و جنگل‌های انبوه آن از بین رفته و تپه‌هایی که در دامنه آنها زیتون می‌کاشتند نابود شده و برکه‌هایی که مرغابی‌ها در فصل زمستان در سواحل آن مسکن می‌گرفتند خشک گردیده است. ولی در 1000 سال قبل و همچنین در دوره‌ای که خداوند علموت در آن منطقه فرمان فرمایی داشت، آن منطقه از مراکز حاصلخیز بزرگ مشرق بود و سکنه علموت هم با کوشش خود زمین را آباد می‌کردند. محمود سجستانی که یکی از ساکنین آن منطقه به شمار می آمد، عقیده داشت که اگر انسان زمینی را که استعداد فلاحتی دارد مهمل بگذارد و در آن کشت و زرع نکند، نعمت خدا را مهمل گذاشته و وبال آن زود یا دیر دامنگیرش خواهد شد. اجداد محمود در قدیم در سجستان زندگی می کردند ولی بعد به منطقه علموت مهاجرت کردند. همچنان که عده‌ای از مردم خراسان و کرمان و شیراز و اصفهان و ری و سایر شهرهای ایران به علموت مهاجرت نمودند. در قدیم هر کس که اهل باطن بود و جزو فرقه باطنیه به شمار می آمد و در زادگاه خیش خود را در خطر می دید، راه منطقه علموت را پیش می گرفت و به همین جهت در تاریخی که سرگذشت ما شروع می شود در علموت کسانی زندگی می کردند که نامهای اصفهانی و شیرازی و سجستانی و کرمانی و رازی و غیره داشتند. جد محمود سجستانی در سجستان نساج بود و از فرقه باطنیه به شمار می آمد و چون خود را در زادگاه خیش در خطر دید، راه علموت را پیش گرفت و خواست که نساجی کند. در آنجا به او گفتند اگر تو اهل باطن هستی می باید روی زمین کار کنی و قسمتی از اوقات خود را هم صرف نساجی نمایی. آن مرد اندرز سکنه محلی را پذیرفت و مشغول زراعت شد
و مشاهده نمود که در علموت همه زراعت می کنند ولی اکثر آنها شغل دیگری هم دارند و بامداد پس از اینکه به کشتزار خود سر زدند بر سر آن شغل می روند. جد محمود سجستانی بعد از چند سال از فواید کشاورزی و اینکه هر کس هر شغلی داشته باشد باید کشاورزی هم بکند مطلع شد و آثار آن را در بهبود وضع زندگی خود دید. زنها و کودکان هم در علموت غیر مستقیم به کارهای کشاورزی مشغول می شدند و در صحرا گیاه‌های مفید طبی را جمع‌آوری می نمودند یا اینکه گیاهان طبی را در مزارع می کاشتند. محمود سجستانی شغل دوم جد خود را اختیار نکرد چون وارد خدمت خداوند شد، اما مانند تمام سکنه علموت زراعت می کرد و اصول زندگی دنیوی او را دو چیز تشکیل می داد: اول کار، دوم اطاعت از خداوند. در امور اخروی هم محمود سجستانی پیرو فرقه باطنیه بود که فرقه ای از مذهب اسماعیلیه محسوب می شد. محمود مثل تمام شیعیان علی بن ابی طالب را امام اول می دانست و فرزندان او را تا امام جعفر صادق امام می شمرد، ولی بعد از امام جعفر صادق عقیده داشت که پسرش اسماعیل امام است، نه پسر دیگرش امام موسی کاظم. پیکی از خراسان. دو روز بعد هنگام ظهر سواری غبارآلود وارد علموت شد و از آبرین پرسید که دارالحکومه کجاست. مردم دارالحکومه را که ارگ علموت بود به آن سوار نشان دادند. سوار خود را به دروازه ارگ رسانید و خواست وارد شود، ولی نگهبانی که نیزه در دست داشت و کنار دروازه ایستاده بود از ورود او ممانعت نمود و گفت: مگر تو نمی‌دانی هیچ کس نمی‌تواند سوار بر اسب وارد این قلعه شود؟ سوار گفت: من از رسم اینجا اطلاع نداشتم و از طوس می‌آیم و می‌خواهم نامه‌ای را که با خود آورده‌ام به دست خداوند علموت بدهم. نگهبان وقتی اسم خداوند علموت را شنید طبق معمول گفت: علی ذکره السلام، و بعد اظهار کرد تو نمی‌توانی تا غروب آفتاب او را ببینی، زیرا خداوند ما هنگام روز هیچ کس را نمیپذیرد، اما در موقع غروب برای نماز به مسجد می رود و همه می توانند او را ببینند. سوار گفت: من بیم دارم که اگر تا غروب آفتاب صبر کنم تا نامه را به دست خداوند بدهم دیر شود. نگهبان گفت: در این صورت نامه را به محمود سجستانی بده و او آن را به خداوند خواهد رسانید. بعد نگهبان به او تعلیم داد که اسب خود را در خارج از ارگ به حلقه‌ای که برای همین منظور نصب کرده بودند ببندد و وارد ارگ شود. سوار بعد از اینکه اسب خود را بست وارد ارگ گردید و از عظمت آن ارگ حیرت کرد. او در طوس راجع به ارگ علموت یا قلعه علموت چیزها شنیده بود، اما تصور نمی کرد که آن قلعه آنقدر بزرگ و محکم و دارای عمارات متعدد باشد. در فواصل معین نگاهبانها نیزه به دست پاس می دادند و آن مرد را هدایت می کردند تا به جایی رسید که محل کار محمود سجستانی بود. در آنجا آن مرد خود را معرفی کرد و گفت: من از جانب شرف الدین طوسی از طوس می آیم و حامل نامه‌ای هستم که می باید به خداوند علموت تسلیم شود. محمود سجستانی گفت: خداوند تا غروب آفتاب کسی را نمیپذیرد و نامه خود را به من بده تا برایش بفرستم. پیک دست را به سوی گریبان برد تا اینکه نامه را بیرون بیاورد و به دست محمود بدهد، ولی در آخرین لحظه مردد شد و اظهار کرد: این نامه بسیار با اهمیت است و موضوع آن به قدری مهم می باشد که هرگاه شخصی غیر از خداوند از مضمون آن مطلع شود یک فتنه بزرگ به وجود می آید. محمود سجستانی اسم شرف الدین طوسی را شنیده بود و می دانست
که وی استاد دانشگاه نظامیه در خراسان می باشد، اما اطلاع نداشت که مرتبه او در بین افراد فرقه باطنیه چیست. محمود اظهار کرد اگر می ترسی که نامه تو به دست شخصی غیر از خداوند برسد، تا موقع نماز مغرب صبر کن و به مسجد برو و او را در آنجا ببین و نامه‌ات را تسلیم کن. پیک گفت آیا در اینجا کسی هست که یک نشانی را که شرف الدین طوسی به من داده به خداوند برساند؟ محمود سجستانی گفت آری، من می توانم همکنون نشانی تو را به وسیله یک داعی به خداوند برسانم. پیک دست در جیب کرد و یک حلقه از برنج که وسط آن یک ستاره دارای 5 شاخه بود بیرون آورد و گفت این را به خداوند برسان و بگو که از طرف شرف الدین طوسی فرستاده شده است. محمود آن حلقه فلزی را از پیک گرفت و به راه افتاد و بعد از عبور از 2 راهروی طولانی وارد یک اتاق شد. در آن اتاق مردی مشغول تحریر بود و بعد از ورود محمود سر برداشت و پرسید چه کار داری؟ محمود حلقه فلزی را به او نشان داد و گفت پیکی از طوس از طرف شرف الدین طوسی آمده درخواست می کند که این حلقه را به خداوند برسانید. وقتی چشم آن مرد که در طبقه بندی فرقه باطنیه دارای عنوان داعی بود به آن حلقه افتاد، حیرت کرد و قلم و کاغذ را بر زمین نهاد و برخاست و به محمود گفت تو اینجا باش تا من نزد خداوند بروم و این حلقه را به او بدهم و مراجعت نمایم. محمود به انتظار مراجعت داعی در اتاق نشست و داعی بعد از چند دقیقه برگشت و به محمود گفت خداوند امر کرده است که بیدرنگ این پیک را به حضور او ببرند. محمود راهروهای طولانی را پیمود تا به پیک خبر بدهد که خداوند او را احضار کرده است. با اینکه محمود سجستانی مدتی بود که در خدمت خداوند علموت به سر می برد، هنوز از تمام اسرار خداوند اطلاعی نداشت، اما در آن روز متوجه شد حلقه‌ای که پیک خراسان برای حسن صباح فرستاد یک رمز است و خداوند که هرگز هنگام روز کسی را نمیپذیرفت در آن موقع به طور استثناء حاضر شد که آن مرد را بپذیرد. پیک خراسان به راهنمایی محمود سجستانی وارد اتاق داعی شد و محمود مراجعت کرد و داعی او را نزد خداوند علموت برد و خود برگشت. پیک وقتی خود را در مقابل خداوند دید 2 دست بر سینه نهاد و سر فرود آورد. حسن صباح قبل از اینکه از آن مرد بپرسد که از کجا آمده و چه آورده پرسید اسم تو چیست؟ پیک گفت ای خداوند اسم من موسی نیشابوری است. خداوند علموت می دانست که موسی نیشابوری جزو افراد فرقه باطنیه می باشد وگرنه شرف الدین طوسی یک نامه با اهمیت را به او نمی سپارد تا اینکه به وی تسلیم کند، زیرا ممکن است در راه به فکر بیفتد که نامه را بگشاید و از مضمون آن مطلع شود. این بود که از وی پرسید دارای چه مرتبه‌ای هستی؟ پیک جواب داد من فدوی هستم. خداوند گفت نامه‌ای که آورده‌ای بده تا بخوانم. موسی نیشابوری نامه را از گریبان بیرون آورد و به دست خداوند علموت داد و حسن صباح مهر از نامه گرفت و چنین خواند: از طرف داعی بزرگ شرف الدین طوسی خطاب به حجت الاسلام خداوند علموت بعد از حمد و ثنا اطلاع می دهد که در ماه شعبان هذه السنه خواجه نظام الملک جهت سرکشی مدرسه نظامیه به خراسان خواهد آمد و اگر خداوند اراده نماید می توان در آن موقع به سهولت شر او را دفع کرد و جواب را به وسیله همین پیک که از فداییان است بفرستید. بعد از اینکه حسن صباح از خواندن نامه فراغت حاصل کرد از پیک پرسید آیا تو سواد خواندن و نوشتن داری؟ موسی نیشابوری جواب داد بلی ای خداوند. خداوند علموت پرسید در کجا تحصیل کرده ای؟ پیک جواب داد در مدرسه نظامیه خراسان. حسن صباح پرسید وضع فرقه باطنیه در مدرسه نظامیه چگونه است؟
موسی نیشابوری گفت ای خداوند، من به تو اطمینان می‌دهم که امروز مدرسه نظامی خراسان بزرگترین مرکز تعلیمات و تبلیغات فرقه باطنیه شده و تمام طلاب آن مدرسه جزو فرقه باطنیه هستند یا آمادگی دارند که عضو فرقه ما بشوند و بی مناسبت نیست بگویم که استاد شرف الدین طوسی عامل اصلی پیشرفت فرقه ما در مدرسه نظامیه خراسان است. حسن صباح پرسید آیا قبل از اینکه به راه بیفتی شرف الدین طوسی مضمون این نامه را به تو گفت؟ پیک جواب داد نه ای خداوند، من از مضمون این نامه بدون اطلاع هستم. حسن صباح گفت گزارش امسال شرف الدین طوسی راجع به مدرسه نظامیه هنوز از طرف او فرستاده نشده و من نمیدانم که امروز ما در نظامیه خراسان چند فدایی داریم، لیکن سال گذشته در آن مدرسه 25 فدایی داشتیم. موسی نیشابوری گفت ای خداوند، امسال شماره فداییان در مدرسه نظامیه بیش از سال قبل است و خود من یکی از آنها هستم. حسن صباح گفت آیا تو هنوز در مدرسه تحصیل می‌کنی؟ موسی جواب داد بلی ای خداوند. حسن صباح پرسید آیا در خارج از مدرسه نظامیه تحت ارشاد قرار گرفته ای؟ موسی جواب منفی داد. حسن صباح گفت تا وقتی تو و سایر فداییان مدرسه نظامیه به قلعه طبس نروید، آنطور که باید مورد ارشاد قرار نمیگیرید. و آیا تو میدانی قلعه طبس کجاست؟ موسی جواب داد بلی ای خداوند، قلعه موسوم به طبس در کوهستانی واقع شده که بین شهر بشرویه و شهر طبس است. حسن صباح گفت آن قلعه یکی از قلاع غیر قابل تسخیر ما در ایران است و کسانی که در آن قلعه تحت ارشاد قرار میگیرند مورد اعتماد کامل من هستند، زیرا میدانم که در وفاداری غیر قابل تزلزل می باشند. اگر تو از شهر بشرویه برای وصول به طبس از کوهستان نه از راه جلگه به راه بیفتی، بعد از طی 10 فرسنگ به یک دره وسیع خواهی رسید که در وسط آن یک کوه قرار گرفته است. در فصل بهار وقتی آب در دره فراوان می شود، اطراف کوه را آب می گیرد، ولی نه به طوری که نتوان از دره گذشت، زیرا دره آنقدر وسیع است که مانع از عبور نمی گردد مگر در قسمت‌های پایین‌تر، یعنی در امتداد جنوب که عرض دره کم می شود. اطراف کوهی که وسط دره قرار گرفته از هر طرف به اندازه 150 گز یا بیشتر خالی است و ارتفاع آن کوه 500 گز است. وقتی به پای آن کوه برسند و سر بلند کنند، بالای کوه قلعه‌ای را می‌بینند که با سنگ ساخته شده است. اطراف کوه راهی به نظر بیگانگان نمی‌رسد که بتوان از آنجا به آن قلعه صعود کرد و فقط کسانی که اهل باطن هستند و در آن قلعه زیست می‌کنند می‌دانند که چگونه باید خود را به آن قلعه رسانید یا از آنجا فرود آمد. در بالای کوه آب انبارهای بزرگ وجود دارد که با آب فراوان در فصول پاییز و زمستان و بهار پر می شود و سکنه قلعه می توانند که آذوقه چند سال خود را به بالای قلعه ببرند و در انبارها جا بدهند. اگر قشون کاووس در صدد برآید که آن قلعه را تصرف نماید، از عهده بر نخواهد آمد، زیرا غیر قابل تسخیر است. شرف الدین طوسی فداییان را بعد از گرفتن تعالیم مقدماتی به آن قلعه می‌فرستد تا اینکه تحت تعلیمات عالی قرار بگیرند. موسی نیشابوری گفت ای خداوند، از تو می‌خواهم پرسشی بکنم. حسن صباح گفت بپرس. جوان نیشابوری پرسید که آیا در قلعه طبس سرالاسرار به فداییان آموخته می شود؟ خداوند علموت گفت نه ای موسی، ولی تصور نکن که ما چون نسبت به فداییان در قلعه طبس اعتماد نداریم سرالاسرار را به آنها نمی آموزیم و تمام افراد فرقه باطنیه مورد اعتماد ما هستند. آنچه سبب می شود که از آموختن سرالاسرار به فداییان خودداری نماییم این است که آنان جوان هستند و جوان
هر قدر وفادار و فداکار باشد ممکن است نتواند یک راز بزرگ را حفظ کند. وقتی انسان در آغاز جوانی از یک راز بزرگ برخوردار شد، نمیتواند ضبط نفس کند و آرام بگیرد، برای اینکه خود را از همه برتر می‌بیند و اطلاع دارد. چیزی می‌داند که دیگران نمی‌دانند و می‌خواهد سایرین را از علم و اطلاع خود مستحضر کند تا برتریش را بپذیرد و به همین جهت ما از افشای سر الاسرار با فداییان خودداری می‌کنیم. موسی نیشابوری گفت: ای خداوند، چه موقع یک عضو فرقه باطنیه از سر الاسرار مستحضر می شود؟ حسن صباح گفت: هر کس که به مرتبه داعی بزرگ رسید از سر الاسرار مطلع می گردد، چون شخصی که مراتب را طی می کند و به آن مرحله می رسد آنقدر سن و تجربه دارد که بتواند اسرار را حفظ کند و برای خودنمایی و تفاخر آنها را بروز ندهد. موسی گفت: ای خداوند، از این قرار استاد ما شرف الدین طوسی از سر الاسرار اطلاع دارد؟ حسن صباح گفت: بلی ای جوان، و او چون به مرتبه داعی بزرگ رسیده از سر الاسرار آگاه است. موسی نیشابوری گفت: ای خداوند، به حضور تو رسیدن برای ما فداییان یک افتخار بزرگ است و من امیدوار نیستم که مرتبه‌ای دیگر بتوانم به حضور تو برسم. حسن صباح گفت: من خود را از انظار مردم پنهان نمی کنم که تو امیدوار به تجدید دیدار من نباشی و هر روز هنگام نماز مغرب تمام مؤمنین مرا در مسجد می بینند و هر کس بخواهد با من صحبت می کند و می تواند بعد از نماز کنار من بنشیند و با من حرف بزند. جوان گفت: ای خداوند، می دانم که تو مردی هستی خوشخلق و متواضع و بدون تکبر، ولی منظورم این بود که بگویم امیدوار نیستم مرتبه دیگر مثل امروز به طور خصوصی از طرف تو پذیرفته شوم و به همین جهت از تو اجازه می خواهم که از این موهبت استفاده کنم و سؤالی دیگر بکنم. حسن صباح گفت: حتی من روزها مردم را به طور خصوصی میپذیرم، مشروط بر اینکه کاری مهم داشته باشند، همچنان که تو را پذیرفتم، و علت اینکه روزها از پذیرفتن مردم خودداری میکنم این است که علاوه بر رسیدگی به کارهای شعب ما در جاهای دیگر مشغول نوشتن کتاب ابواب اربعه هستم و باید این کتاب هرچه زودتر نوشته شود و بعد کاتبین از روی آن چند نسخه بنویسند و برای شعب ما در ولایات ارسال گردد. این کتاب حاوی مجموعه قوانین فرقه باطنیه است و بعد از اینکه منتشر شد تکلیف مؤمنین روشن می شود و هر کس می داند چه باید بکند و لذا برای هر سوال که بدون اهمیت است به اینجا مراجعه نمی نمایند. اینک بگو که سوال تو چیست؟ موسی نیشابوری گفت: ای خداوند، سوال من این است که آیا سر الاسرار جنبه الهی دارد یا جنبه شرعی یا جنبه عرفی؟ حسن صباح گفت: من نمیتوانم به تو بگویم که سر الاسرار دارای چه جنبه است، چون اگر بگویم که دارای چه جنبه‌ای می باشد مثل این است که آن را نزد تو افشا کردم. بعد حسن صباح قلم را به دست گرفت و جواب نامه شرف الدین طوسی را بدین مضمون نوشت: تا قیامت صبر کنید، و نامه را بست و با حلقه‌ای که نشانه موسی نیشابوری برای رفتن نزد حسن صباح بود به دست آن جوان داد و گفت: این جواب شرف الدین طوسی است. بعد از اینکه به خراسان رسیدی سلام مرا به شرف الدین طوسی و تمام استادان و شاگردان مدرسه نظامیه و همچنین به تمام پیروان فرقه باطنیه که به آنها برخورد می‌کنی برسان و بگو که روز رستگاری خواهد رسید و تا آن روز و بعد از آن روز از پرورش جسم و روح کوتاهی ننمایند. موسی نیشابوری بعد از اینکه نامه و حلقه را از حسن صباح گرفت از قلعه خارج شد و سوار بر اسب گردید و همان روز راه خراسان را پیش گرفت.
خداوند علموت هم به کارهای خود ادامه داد و هنگام غروب آفتاب برای نماز به مسجد رفت و پس از مراجعت زودتر خوابید، برای اینکه می‌دانست که روز بعد روز تمرین جنگی است و باید با فداییان و رفقا ورزش کند و مشق‌های جنگی نماید. صبح روز بعد تمام مردهایی که جزو فداییان و یا در زمره رفقا بودند با لباس معمولی خود عبارت از کمرچین و شلوار در دامنه وسیع علموت حضور به هم رسانیدند. علی کرمانی که شب قبل شادان بود که روز دیگر روز ورزش و تمرین جنگی است، صبح زود از خواب برخاست و نماز صبح را طبق معمول فرادا خواند و صبحانه خورد و راه دامنه علموت را پیش گرفت. علی کرمانی نیزه‌ای در دست و شمشیری بر کمر و کمانی بر دوش داشت و ترکش پر از تیر را به کمر خود نصب کرده بود. هر کس او و دیگران را می‌دید تصور می‌نمود که برای جنگ می‌روند، در صورتی که آن جوان می‌رفت تا اینکه ورزش کند و مبادرت به تمرین‌های جنگی نماید. علی کرمانی جزو فداییان بود و می‌دانست تا روزی که زن نگرفته و دارای فرزند نشده جزو فداییان است، ولی بعد از اینکه زن گرفت و دارای فرزند شد جزو طبقه رفقا می شود. ولی رفقا هم مثل فداییان مکلف بودند که ورزش و تمرین جنگی کنند. ما اروپاییان تصور می کنیم اولین فرقه مذهبی که در عین حال دارای جنبه نظامی بود در اروپا به وجود آمد، در صورتی که اولین فرقه مذهبی و نظامی را ایرانیان به وجود آوردند و در فرقه باطنیه ورزش و تمرین‌های جنگی جزو تکالیف مذهبی به شمار می آمد و مثل نماز و روزه واجب بود. علی کرمانی از روزی که به سن بلوغ رسید شروع به ورزش و تمرین‌های جنگی کرد، زیرا ورزش و تمرین‌های جنگی از زمانی برای مردها واجب می‌گردید که نماز و روزه بر آنها واجب می‌شد. علی کرمانی می‌دانست که ایام ورزش و تمرین جنگی را خداوند تعیین می‌کند و در مذهب باطنیه ایام مخصوص برای آن وضع نشده است. در جاهایی که فرقه باطنیه شعبه داشت، داعی بزرگ ایام ورزش و تمرین جنگی را تعیین می‌نمود. در هر نقطه که مردم می‌توانستند بیشتر از فراغت استفاده کنند، مردها زیادتر ورزش و تمرین جنگی می‌کردند و در جاهایی که مردها فراغت کمتری داشتند، کمتر مبادرت به ورزش و تمرین جنگی می‌نمودند. وقتی که علی کرمانی به دامنه علموت رسید، اول به طرف سرپوشیده رفت تا اینکه قبل از ورزش و تمرین‌های جنگی با دیگران قدری صحبت کند. سر پوشیده دامنه علموت در دنیای آن روز منحصر به فرد بود و در هیچ نقطه از آسیا و اروپا یک چنان سرپوشیده بزرگی دیده نمی‌شد، زیرا 12500 متر مربع وسعت داشت و 500 ستون آن سرپوشیده را نگاه می‌داشت. از آن سرپوشیده چند استفاده می‌شد. یکی اینکه فداییان و رفقا در روزهایی که ورزش و تمرین جنگی می‌کردند، دایی‌ها و دایی‌های بزرگ مجبور نبودند که ورزش و تمرین جنگی کنند، ولی می‌توانستند به اختیار خود ورزش کنند. غذای نیم روز را در آن سرپوشیده صرف می‌کردند و بعد از غذا قدری استراحت می‌نمودند. استفاده دیگری که از آن سرپوشیده می‌شد این بود که در روزهایی که باران و برف می‌بارید، مردان علموت در آن سرپوشیده ورزش می‌کردند و تمرین جنگ می‌کردند. سومین استفاده‌ای که از آن می‌کردند این بود که وسایل ورزشی را آنجا می‌گذاشتند تا اینکه مجبور نباشند هر روز که موقع ورزش و تمرین جنگی است وسایل ورزشی را از شهر به آنجا بیاورند و بعد از خاتمه ورزش آن وسایل را به شهر برگردانند. هنگامی که علی کرمانی که در سرپوشیده وسیعی که 250 گز طول و 50 گز عرض داشت با دیگران صحبت می‌کرد، صدای صفیر داعی بزرگ به گوش رسید. در فرقه باطنیه مربی ورزش و تمرین‌های جنگی، البته در شهر علموت، یک داعی بزرگ بود و داعی بزرگ در فرقه باطنیه از حیث مرتبت
بلافاصله بعد از خداوند علموت قرار می گرفت. صدای سفیر دایی بزرگ به مردها اخطار می کرد که آماده برای ورزش شوند. علی کرمانی مثل مردهای دیگر نیزه و شمشیر و کمان و ترکش خود را در مکانی مخصوص گذاشت و بعد کمربند را گشود و کمرچین را از تن بیرون آورد و از سرپوشیده خارج شد و در پرتو آفتاب صبح در جایی که مخصوص او بود قرار گرفت. آن وقت 5 تبال مقابل ورزشکاران قرار گرفتند و با آهنگی مخصوص شروع به زدن طبل کردند تا اینکه حرکات ورزشکاران را منظم نمایند. بعد از اینکه چند دقیقه طبل زده شد، یک خواننده خوش‌آواز شروع به خوانندگی کرد و در مقدمه اشعاری در مدح پیغمبر و علی بن ابی طالب و فرزندان او خواند و بعد به خواندن اشعار فردوسی، شاعر معروف خراسانی که 1 قرن قبل از آن تاریخ زندگی را به درود گفته بود پرداخت. بعد از اینکه ورزشکاران مدتی با آهنگ اشعار فردوسی ورزش کردند، صدای سفیر دایی بزرگ برخاست و امر کرد که ورزشکاران گرز بردارند و با گرز ورزش کنند. علی کرمانی مثل دیگران 2 گرز به دست گرفت و با آهنگ طبل‌ها و گاهی با آهنگ صدای خواننده گرزها را به حرکت در می آورد. طرز حرکت دادن گرزها شبیه بود به حرکاتی که در میدان جنگ برای استفاده از گرزها باید کرد. حسن صباح هم مثل دیگران 2 گرز را با حرکات مشابه حرکات میدان جنگ به حرکت در می آورد. گاهی 2 گرز را در یک امتداد تکان می داد و زمانی در 2 امتداد مخالف با حرکت در می آورد یا اینکه آنها را دور مفصل شانه ها می پیچانید. اگر کسی حسن صباح را نمی شناخت و وارد آن محوطه می شد، نمی توانست از روی علامتی وی را بشناسد. برای اینکه بین وضع ظاهری خداوند علموت و دیگران هیچ تفاوتی وجود نداشت جز اینکه بعضی جوان و بعضی سالخورده تر بودند. یک مرتبه دیگر صدای سفیر دایی بزرگ برخاست و نوع ورزش تغییر کرد و علی کرمانی گرزها را بر جای آنها نهاد و شمشیر خود را بر دست گرفت و تبالها آهنگی جدید را برای حرکات شمشیر شروع کردند. حرکات شمشیر هم مانند حرکات گرز تقلیدی از میدان جنگ بود و علی کرمانی 1 مرتبه از راست و 1 مرتبه از چپ شمشیر را به حرکت در می آورد، به طوری که شمشیر او در فضا 2 قوس متقاطع را ترسیم می کرد. بعد از اینکه چند دقیقه از حرکات شمشیرها گذشت، چون حرکت تیغ‌ها و صدای طبل با اشعار کوتاه فردوسی متناسب بود، مردی که آواز می‌خواند شروع به خواندن اشعار خراسانی نمود و علی کرمانی بر اثر شنیدن شعر به هیجان آمد و خستگیش از بین رفت. بعد از اینکه ورزش با شمشیر خاتمه یافت، داعی بزرگ فرمان داد که ورزشکاران قدری استراحت کنند. علی کرمانی به جای اینکه استراحت نماید، کمان خود را به دست گرفت و شروع به کشیدن زه کرد. کشیدن زه کمان نیز از ورزش‌های مردان فرقه باطنیه بود و آنها زه را می‌کشیدند تا اینکه بازوی آنها قوی شود و بتوانند به خوبی تیراندازی نمایند. علی کرمانی آموخته بود که هر قدر بتوانند زه را بیشتر بکشند، برد تیر و سرعت آن بیشتر خواهد شد و هر قدر تیر سریعتر باشد، بهتر به هدف اصابت می‌نماید. زیرا وقتی تیر با سرعتی کم از کمان جدا شود، مطیع جریان باد می‌گردد و منحرف می‌شود. اما وقتی با سرعت از کمان جدا شود، جریان باد در آن اثر نمی‌نماید. علی کرمانی بعد از اینکه بیش از 20 بار زه کمان را کشید، آن را بر جای خود نهاد و سپس با رضایت خاطر سینه خیش را لمس کرد، برای اینکه دید دارای پستانهایی برآمده است و عضلات بازوی او قطورتر از موقعی می باشد که شروع به ورزش کرده بود. داعی بزرگ سود زد تا به ورزشکاران بفهماند که موقع استراحت گذشت و از آن پس تمرین کشتی شروع گردید. ورزشکاران 2 به 2 با هم کشتی می گرفتند و هر کس که زمین می خورد خود را سرشکسته نمی دانست.
منظور از کشتی گرفتن این بود که بدن آنها قوی شود و اهمیت نمی‌دادند که در موقع تمرین زمین بزنند یا زمین بخورند. بعد از اینکه کشتی خاتمه یافت، قسمت‌های اصلی ورزش خاتمه یافته تلقی می‌شد و فقط راهپیمایی باقی می‌ماند. در آن روز قبل از راهپیمایی، دایی بزرگ خطاب به ورزشکاران گفت: ممکن است در بین شما جوانانی باشند که فکر کنند منظور ما از این ورزش‌ها و تمرین‌های جنگی چیست؟ و از خود بپرسند که از این کارها چه نتیجه گرفته می‌شود. در جواب آنها می‌گویم: ما با این کارها خود را برای دفاع آماده می‌کنیم تا اینکه دیگران نتوانند ما را از بین ببرند. در هر جا که شعبه‌ای از فرقه باطنیه هست، این کار به طور مرتب ادامه دارد و پیروان فرقه باطنیه خود را نیرومند و برای جنگ آماده می‌نمایند تا اینکه در روز خطر نگذارند که این فرقه مقدس و برحق از بین برود. علاوه بر این که بر ما لازم است پیوسته در حالت دفاع باشیم، باید خود را برای روزی آماده کنیم که باطنیه عالمگیر خواهد شد. امروز بسیاری از مردم ما را نمی‌شناسند و نمی‌دانند که ما چه می‌گوییم، برای اینکه دشمنان نمی‌گذارند صدای ما به گوش همه برسد. ولی اینطور نخواهد ماند و روزی خواهد آمد که ما میباید صدای خود را به گوش همه برسانیم و مردم ما را بشناسند و به سوی ما بیایند و در آن روز میباید بتوانیم منظور خود را از پیش ببریم. این نوع اظهارات در جوانان بسیار مؤثر واقع می‌گردید و علی کرمانی را به هیجان می‌آورد. هر موقع که دایی بزرگ از این صحبت‌ها می‌کرد، حسن صباح مثل دیگران فقط مستمع بود و چیزی بر زبان نمی‌آورد. برای اینکه در میدان ورزش و هنگام تمرین جنگی حسن صباح مثل دیگران مطیع دایی بزرگ می‌شد. دایی بزرگ هم چیزی بر زبان نمی‌آورد که دایی‌ها و رفقا و فدایان بتوانند از آن صحبت‌ها به سرالاسرار پی ببرند. بعد از اینکه صحبت دایی بزرگ تمام شد، به اشاره او تمام کسانی که برای ورزش عریان شده بودند لباس پوشیدند و شمشیر و ترکش را به کمر بستند و کمان بر دوش انداختند و نیزه‌ای به دست گرفتند و بعد با صدای صفیر دایی بزرگ به حرکت در آمدند. از آن پس تا موقعی که آفتاب به وسط آسمان رسید با سرعت زیاد راهپیمایی کردند. آنگونه تمرین جنگی در ایران مرسوم نبود و خود حسن صباح آن را متداول کرده بود. حسن صباح همان راهپیمایی را در مصر آموخت. هنگامی که حسن صباح در مصر بود، مشاهده کرد که سربازان خلیفه مصر که خلیفه فاطمی و دارای مذهب اسماعیلی بود، راهپیمایی می‌کنند و به فایده آن پی برد. راهپیمایی سربازان در مصر سابقه‌ای عتیق‌تر از دوره خلافت خلفای فاطمی داشت و مسبوق می‌شد به دوره‌ای که رومی‌ها در مصر به سر می‌بردند. در ارتش روم رسم بود که سربازان را با ساز و برگ جنگی وادار به راهپیمایی سریع می‌کردند تا اینکه برای تحمل خستگی آماده شوند و در سفرهایی که برای وصول به میدان جنگ پیش می‌گیرند از راهپیمایی طولانی خسته نشوند. مصری‌ها آن روش را از رومی‌ها تقلید کردند و در مصر باقی ماند تا اینکه خلفای فاطمی در آن کشور بر سر کار آمدند. آنها همچون متوجه شدند که روش مزبور فایده دارد، رسم راهپیمایی سربازان را حفظ کردند و حسن صباح در مصر آن را دید و پس از مراجعت به ایران آن را بین پیروان فرقه باطنیه متداول کرد. موقع ظهر راهپیمایی ورزشکاران تمام شد و برای صرف غذا و استراحت به سرپوشیده رفتند. برنامه ورزش و تمرین‌های جنگی پیروان فرقه باطنیه در علموت تا ظهر اجباری و جزو واجبات بود و بعد از ظهر مستحب می‌شد. آنهایی که کار داشتند از میدان ورزش و تمرین جنگی مراجعت می‌کردند و به مزارع یا کارگاه‌های خود می‌رفتند و آنهایی که کار نداشتند بعد از صرف غذا و استراحت در میدان تمرین باقی می‌ماندند و هنگام عصر نشانه زنی می‌کردند یا زوبین پرتاب می‌نمودند یا اینکه به روش‌های دیگر که اسباب آن در سرپوشیده موجود بود مشغول می‌شدند.
بعد از اینکه آفتاب غروب می‌کرد از میدان برمیگشتند و برای نماز به مسجد می‌رفتند و بعد راه خانه‌های خود را پیش می‌گرفتند بدون اینکه به بهشت بروند، چون در زندگی فرقه باطنیه همونطور که کشیدن حشیش و خوردن بنگ نبود، بهشت هم وجود نداشت. بهشت عشاشین به قول مورخین که این موضوع را نوشتند عبارت بود از یک باغ بزرگ مثل باغ رضوان که در آن چندین هزار تن از زنهای پری پیکر به سر می بردند و خداوند علموت بعد از اینکه پیروان خود را وادار می کرد که حشیش بکشند یا بنگ بخورند، آنها را وارد آن باغ می نمود و به آنها می گفت اینجا بهشت ماست و مثل جنت در آن از لحاظ معاشرت مرد و زن آزادی کامل حکمفرما می باشد و هر مرد می تواند با هر زن که مطلوب وی می باشد به سر برد و اگر دو مرد نسبت به یک زن تمایل پیدا کردند نباید با هم مشاجره و نزاع کنند. یکی از آن دو باید از دیگری جدا شود و قدری در این بهشت جلو برود تا زنی زیباتر از زن مزبور ببیند، زیرا در بهشت ما شماره زیبارویان به قدری زیاد است که هیچ مرد نسبت به مرد دیگر که با زنی طرح الفت ریخته حسد نخواهد ورزید، چون به زودی زیباتر از آن زن را خواهد یافت. پیروان حسن صباح طبق نوشته مورخین بعد از ورود به آن بهشت طبق دلخواه خود روزها یا هفته‌ها در آنجا به سر می بردند و اغذیه لذیذ می خوردند و شرابهای گوارا می نوشیدند و حشیش می کشیدند و با زنهای زیبا و دلربا مغازله می کردند و آنگاه مست و سعادتمند از آن بهشت خارج می شدند تا اینکه به دستور حسن صباح بروند و کسانی که وی تعیین نموده به قتل برسانند. مدت 9 قرن است که مورخین یکی بعد از دیگری راجع به این موضوع بحث می کنند و بعضی از آنها شاخ و برگ‌ها بر این بهشت موهوم افزودند تا اینکه وجود آن را مسلم جلوه بدهند و من حیرت می کنم که چگونه هیچ یک از آنها متوجه نشدند که یک چنین بهشتی مدت 1 سال هم قابل دوام نیست، در صورتی که فرقه باطنیه تقریباً مدت 250 سال بعد از حسن صباح باقی بود و با تمام کوششی که زمامداران ادوار مختلف کردند نتوانستند آن را از بین ببرند. برای اینکه فرقه باطنیه نیرومند بود و مردان جنگی و فداکار داشت، یک ارتش که اساس آن بر حشیش و بنگ و شراب و زنهای زیبا استوار باشد 1 سال هم قابل دوام نیست، تا چه رسد به 250 سال. آن روز هم مثل امروز اساس یک ارتش مبتنی بر انضباط بود و شراب و حشیش و زنهای زیبا طوری انضباط ارتش را از بین میبرد که هیچ سربازی از افسر اطاعت نمی نماید و هیچ افسری در فکر نیست که سربازان خود را اداره کند. این موضوع طوری روشن است که بحث برای اثبات آن ضروری نیست. سربازی که حشیش بکشد و بنگ بخورد و شراب بنوشد و مدتی با زنهای زیبا مشغول مغازله باشد و در حال مستی از بهشت خارج شود، قادر به جنگ و فداکاری نیست. افسانه بهشت عشاشین از رساله هایی که خلفای عباسی علیه فرقه باطنی انتشار می‌دادند سرچشمه گرفته و تبلیغات زمامداران ادوار مختلف هم به این افسانه خیلی کمک کرده است، چون دوره قدرت فرقه باطنی خیلی طول کشید و مصلحت زمامداران وقت این بود که آن فرقه را در نزد مردم فاسق و فاجر و مسروع جلوه بدهند تا اینکه مردم به سوی آنها نروند و قدرت فرقه باطنی زیادتر از آنچه بود نشود. بنابر رساله هایی که خلفای عباسی علیه فرقه باطنی منتشر می کردند و چیزهایی که مبلغین زمامداران وقت می گفتند، در بهشت عشاشین هر نوع عمل قبیح یا غیر طبیعی مجاز بوده و حسن صباح و بعد از وی جانشینانش اعمال مزبور را تشویق می کردند و چون فرقه باطنی در ایران شعبه ها داشت، معلوم می شود که بهشت عشاشین منحصر به فرد نبوده و آن فرقه در قسمت‌های مختلف ایران چندین بهشت داشته است. جای هیچ یک از بهشت‌هایی که فرقه باطنی در ایران داشته معلوم نیست و انسان حیرت می‌کند این جامعه که بنیان زندگی او بر اساس فسق و فجور و
کثیف‌ترین لذات غیر طبیعی و کشیدن حشیش و نوشیدن شراب استوار شده بود، چگونه آن همه دانشمندان بزرگ را که همه ایرانی بودند به دنیا اهدا کرد و چرا یکی از آنها در کتاب‌های خود حتی به اشاره ذکری از آن فسق‌ها و فجورها نکردند، در صورتی که میباید راجع به آنها بحث کنند، زیرا برای آنها مشروع بوده است. حقیقت این است که تبلیغات دائمی خلفای عباسی و زمامداران وقت علیه فرقه باطنیه و اینکه در قرون بعد مورخین حشاش را که به معنای داروساز و داروفروش است کشنده حشیش یا خورنده بنگ استنباط کردند، سبب شد که افسانه حشیش کشیدن اعضای فرقه باطنیه و بهشت آنها به وجود بیاید. علی کرمانی چون میباید به امور مربوط به حمل داروها رسیدگی کند، بعد از ظهر در سرپوشیده توقف نکرد و به شهر مراجعت نمود. شهر علموت امروز وجود ندارد، ولی اگر در دامنه کوه علموت که شهر در آنجا بوده حفاری کنند، بعید نیست که آثار زیاد از آن شهر به دست بیاید. علی کرمانی بعد از مراجعت به شهر وسایل حرب را کنار نهاد و مشغول کار شد و با کمک یک جوان دیگر عطرهای پر از دارو را که میباید برای حمل حاضر شود آماده کرد و همین که آفتاب به جایی رسید که علی کرمانی دانست تا چند دقیقه دیگر در پس افق ناپدید می شود، راه مسجد را پیش گرفت تا نماز مغرب را طبق معمول در مسجد بخواند و به خداوند علموت اقتدا کند. پیک بدخبر. دو روز بعد از صحبتی که بین محمود سجستانی و علی کرمانی شد، یک پیک بدخبر وارد علموت گردید. رسم این بود که پیک‌های بدخبر اسب خود را سیاه‌پوش می‌کردند و هر کس آنها را در حال عبور می‌دید متوجه می‌شد که حامل یک خبر بد هستند و از این جهت اسب خود را سیاه‌پوش می‌کردند که خبر بد آنها تولید لطمه شدید روحی نکند. وقتی یک پیک بدخبر که اسب خود را سیاه‌پوش کرده در راه نمایان می‌شد، تمام کسانی که می‌دانستند پیک مزبور به سوی آنها می‌آید در می‌یافتند که باید خود را برای یک خبر بد مهیا نمایند و مشاهده پیک مزبور آنها را برای پذیرفتن آن خبر آماده می‌نمود. هنگامی که آن پیک از معابر شهر علموت عبور می‌نمود تا اینکه خود را به ارگ برساند، مردم توقف می‌کردند و بعضی از آنها از پیک می‌پرسیدند چه خبر بدی آورده است. ولی آن پیک سر را طوری تکان می‌داد که مردم می‌فهمیدند مأذون نیست خبر مزبور را بگوید. پیک بدخبر به دروازه ارگ علموت رسید و قدم بر زمین نهاد و اسب خود را بست و وارد ارگ گردید و درخواست نمود نامه‌ای را که آورده است بیدرنگ به نزد خداوند برساند. همان دایی که موسی نیشابوری را پذیرفت، نامه پیک مزبور را گرفت و نزد خداوند برد. بعد از اینکه پیک از اتاق دایی بزرگ مراجعت کرد، آنهایی که در ارگ بودند اطرافش را گرفتند و از آن مرد پرسیدند خبری که آورده چیست؟ او در جواب گفت نامه‌ای از دایی بزرگ کردستان و کرمانشاه آورده که به خداوند رسید و در آن نامه دایی بزرگ مطالبی را که وی از آن خبر ندارد به اطلاع رسانیده و آنچه او می‌داند این است که ضمن مطالب دیگر خبر توسعه مرض طاعون هم در نامه‌ای که برای خداوند نوشته هست. نامه‌ای که دایی بزرگ کردستان و کرمانشاه برای خداوند نوشته بود در درجه اول مربوط به طاعون سال 1160 میلادی مطابق با 555 هجری بود. دایی بزرگ کردستان و کرمانشاه در نامه خود از خداوند بزرگ درخواست می‌کرد که به شعبه‌های فرقه باطنیه در کشورهای مختلف دستور بدهد که مهاجرین کردستان و کرمانشاه را که از مقابل طاعون می‌گریزند بپذیرند. طاعون این سال در کشورهایی که مجموع آنها موسوم به ایران است چنان تلفات هولانگیزی به وجود آورد
که شاید نظیر آن در شرق دیده نشده باشد. مردم برای مبتلا نشدن به طاعون از شهرها می‌گریختند و به دهکده‌ها می‌رفتند، ولی به زودی مرض طاعون در دهکده‌ها بروز می‌کرد و اهالی را قتل عام می‌نمود. آن وقت مردم برای نجات خود راه دهکده‌های کوهستانی را پیش می‌گرفتند و فکر می‌کردند که چون بین جلگه و مناطق کوهستانی رابطه وجود ندارد، طاعون به آنجا سرایت نخواهد کرد. لیکن دیری نمی‌پایید که آنجا نیز دستخوش حمله طاعون می‌شد و مردم گروه گروه به هلاکت می‌رسیدند. وقتی یک نفر طاعون می‌گرفت، کشان کشان خیش را به خانه طبیب می‌رسانید که از وی علاج مرض خود را بخواهد. اما وقتی به آنجا می‌رسید، مشاهده می‌نمود که طبیب هم طاعون گرفته است. می‌گفتند که باد بوی طاعون را به نقاط دیگر می‌برد و در آنجا آن مرض مخوف را به وجود می‌آورد و این گفته به ظاهر حقیقت داشت، چون در جاهایی که هیچ مربوط به سایر نقاط نبود طاعون به وجود می‌آمد. رسم مسلمین این است که اموات خود را قبل از اینکه دفن کنند می‌شویند، ولی مرده‌شوها و همچنین قبرکنها طاعون گرفته مرده بودند. در آن سال طاعون از بین النهرین وارد ایران شد و با سرعت زیاد در خاک ایران به طرف شرق و شمال و جنوب پیش رفت. وقتی مردم دریافتند که رفتن به دهکده‌های کوهستانی برای مسون ماندن بیفایده است، به کلی دیار خود را ترک کردند و راه‌های سایر کشورهای ایران را پیش گرفتند تا اینکه حتی الامکان بین خود و طاعون فاصله‌ای بیشتر به وجود بیاورند. از جمله پیروان فرقه باطنیه در کردستان و کرمانشاه کوچ کردند و بعضی از آنها به طرف شمال و بعضی به سوی مشرق به راه افتادند و به همین جهت داعی بزرگ فرقه باطنیه در کردستان و کرمانشاه از حسن صباح خواست که به شعبه‌های فرقه مزبور دستور بدهد که مهاجرین را بپذیرند و برای آنها مسکن فراهم کنند و نگذارند که از حیث گذران در مضیقه باشند. مردم بیان که از واقعیت‌های علمی امروز آگاه باشند، بر اثر تجربه متوجه شده بودند که مرض طاعون در موقع خواب به انسان حمله ور می شود، نه هنگام بیداری، و اگر کسی بتواند خود را بیدار نگاه دارد، طاعون نمی گیرد. مردم برای اینکه گرفتار خواب نشوند، روز و شب راه می رفتند، ولی طوری خستگی بر آنان غلبه می نمود که می افتادند و دیگر بر نمی خواستند. زیرا بدن خسته آنها بهتر برای حمله مؤثر مرض طاعون آماده شده بود. دسته دیگری برای اینکه نخوابند متوسل به بانگ شیپور و طبل و سنج و کوس و صدای تشت می شدند و وقتی انسان از شهری عبور می کرد تصور می نمود از شهر دیوانگان عبور می کند، برای اینکه می دید هر کس روی چیزی می کوبد تا تولید صدا کند. اما آنهایی هم که می خواستند به وسیله تولید صدا مانع از خوابیدن خود شوند نیز بر اثر خستگی به خواب می رفتند و دیگر صدای رعد هم آنها را از خواب بیدار نمی کرد. بعضی از افراد نیز برای اینکه نخوابند از روش جوکی ها پیروی می نمودند و روی بستر خود سوزن قرار می دادند تا اینکه سوزن ها در بدنشان فرو برود و مانع از خواب آنها شود. فرو رفتن سوزن در آغاز مانع از خوابیدن می گردید و برخی از آنان می توانستند تا 3-4 شبانه روز خود را بیدار نگاه دارند، ولی بعد از آن اقتضای طبیعت غلبه می کرد و در حالی که سوزن در بدن آنها فرو می رفت می خوابیدند و 1 ساعت خواب و حتی چندین دقیقه خوابیدن کافی بود که آنها را در معرض حمله مرض طاعون قرار بدهد. بعد از اینکه خبر بروز مرض طاعون به علموت رسید، حسن صباح دستور داد که رابطه علموت را با خارج قطع نمایند و نگذارند که از بیرون کسی وارد علموت گردد تا اینکه بیماری را با خود نیاورد. در این حال خداوند علموت به بیمارستان دستور داد که خود را برای مداوای بیماران طاعونی اگر طاعون در علموت بروز نماید آماده کند. اطباء می دانستند که علاج مرض وبا تریاک است، ولی از داروی مرض طاعون اطلاع نداشتند و حسن صباح گفت اطباء
تریاک و هم جوهر بید را برای درمان طاعون بیازمایند، شاید مؤثر واقع گردد. پزشکان علموت به جای اینکه صبر کنند تا مرض طاعون در آن منطقه بروز نماید و بعد تریاک و جوهر بید را بیازمایند، تصمیم گرفتند که به استقبال درمان بروند و تجویز کردند که مردم هر 2 روز قدری جوهر بید و تریاک بخورند، به این امید که یکی از آنها مؤثر واقع شود. اما نمی‌دانیم که اثر پیشگیری مرض طاعون به وسیله تریاک و عرق بید چقدر است و آیا مؤثر واقع می‌گردد یا نه. ولی قدر مسلم این است که مرض طاعون در علموت بروز نکرد. شاید خاصیت از بین بردن میکروب که در جوهر بید و تریاک هست سبب گردیده که طاعون به علموت سرایت ننماید و سکنه آنجا از مرض دچار قتل عام نشوند. بر اثر مرض طاعون که عده‌ای از افراد فرقه باطنیه را از کشورهای مغرب ایران منتقل به جاهای دیگر کرد، عده‌ای از آنها برای همیشه ساکن مناطق جدید شدند و دیگر به وطن خود مراجعت نکردند. مهاجرین مناطق کردستان و کرمانشاهان که اهل فرقه باطنیه بودند، قسمتی در ری و قسمتی در ساوه به سر بردند و بعضی از آنها پس از خاتمه مرض طاعون راه علموت را پیش گرفتند یا اینکه عازم خراسان شدند. یکی از نتایج مرض طاعون این شد که نظام الملک وزیر که میباید برای سرکشی از مدرسه نظامیه به خراسان برود، از مسافرت مزبور صرف نظر کرد و به قول بعضی از مورخین شرق نرفت تا مدرسه ای را که در نیشابور قرار گرفته بود و نظام الملک در آن درس می‌خواند و حسن صباح و خیام هم به قول مورخین شرق در آن مشغول تحصیل بودند ببیند. موضوع درس خواندن حسن صباح و خواجه نظام الملک و خیام در یک مدرسه و عهدی که با هم بستند تا اینکه هر کس به مقامی رسید دیگران را نیکبخت کند نیز مثل مسئله حشیش کشیدن افراد فرقه باطنیه و بهشت آنها واقعیت تاریخی ندارد، ولی این افسانه طوری ریشه دوانیده که حتی مورخین دانشمند هم نخواستند منکر آن شوند و فکر می‌کنند آنچه سبب گردید حسن صباح علیه خواجه نظام الملک و سلطان ملکشاه قیام کند همان بود که خواجه نظام الملک به عهدی که با حسن صباح بست وفا نکرد یا آنطور که منظور حسن صباح بود وفا ننمود، چون به قول مورخین مزبور حسن صباح انتظار داشت که خواجه نظام الملک او را شریک وزارت خود کند و خواجه که نمیخواست شریکی داشته باشد حسن را از خود میراند. تا روزی سلطان ملکشاه حساب مالیات و دخل و خرج کشور را از خواجه نظام الملک طلبید و خواجه نظام الملک برای چندین ماه مهلت خواست تا اینکه حساب مالیات و دخل و خرج کشور را به سلطان تسلیم کند. ولی حسن صباح داوطلب شد که در ظرف 10 روز حساب مالیات و دخل و خرج را آماده کند و چون خواجه اطلاع داشت که حسن صباح از عهده آن کار برخواهد آمد، غلام خود را مأمور کرد تا روزی که حسن با اوراق یا دفتر محاسبه نزد سلطان می رود، اوراق و دفترش را در هم بریزد تا سررشته حساب از دست صباح به در رود و در نتیجه حسن صباح نزد سلطان منفعل شد و سلطان ملکشاه او را از دربار اخراج کرد. هیچ یک از مورخین که این روایت را نوشتند از خود نپرسیدند چگونه مردی چون وزیر اعظم که صدها حسابدار در قسمت‌های مختلف کشور داشته نتوانسته حساب مالیات و دخل و خرج مملکت را به سلطان بدهد و 6 ماه وقت خواست، اما حسن صباح بدون داشتن منشی و حسابدار در ظرف 10 روز حساب مالیات و دخل و خرج را آماده کرد. چگونه حسن صباح که در آن موقع خداوند علموت و فرمانروای فرقه باطنیه نبود توانست در ظرف 10 روز حساب تمام ایالات را بخواهد و جمع حساب کتاب را آماده کند؟ آنچه سبب گردید که حسن صباح قیام کند روشن است و لازم نیست که برای توجیه قیام خداوند علموت از افسانه کمک بگیرند. حسن مردی بود ایرانی و مطلع و به خصوص بعد از اینکه به مصر رفت و در آنجا
از کتب کتابخانه خلفای فاطمی استفاده نمود و به تاریخ اروپا وقوف یافت و از تاریخ روم و یونان قدیم اطلاعاتی به دست آورد، روشنفکرتر شد. وی قبل از اینکه از ایران به مصر برود اسماعیلی بود، ولی بعد از اینکه در مصر بر اطلاعات خود افزود متوجه گردید که اسماعیلی هم مثل سایر فرق اسلام تحت نفوذ عرب هستند و در صدد برآمد که یک نهضت به وجود بیاورد تا اینکه سکنه کشورهای ایران از سلطه مادی و فکری عرب رهایی یابند. حسن صباح در مصر ضمن برخورداری از تاریخ یونان و روم قدیم مطلع شده بود که ایران در قدیم کشوری با عظمت بوده و سلاطین مقتدر داشته و حتی مصر در قدیم یکی از کشورهای ایران به شمار می آمده، ولی تسلط عرب سبب شد که اقوام ایرانی دچار انحطاط شدند و آن اقوام رونق و قدرت گذشته را به دست نمی آوردند مگر اینکه خود را از سلطه عرب نجات بدهند. آنچه سبب گردید که حسن صباح نهضت باطنیه را به وجود بیاورد این بود. ممکن است پرسیده شود اگر حسن صباح این منظور را داشته، به چه دلیل برای پیشرفت منظور خود متوسل به ترور می شود و فداییان را وامی داشت که بروند و بعضی از اشخاص را به قتل برسانند؟ جوابش این است که خداوند علموت نمی توانست از وسایلی که امروز برای احیای یک ملت باستانی مورد استفاده قرار می گیرد استفاده کند و لذا وسایلی به کار می برد که بدان دسترسی داشت. بین فکر او و فکر اقوام ایرانی که در آن عهد زندگی می کردند فاصله زیادی وجود داشت و مردم نمی توانستند به اهمیت نهضت ملی خداوند علموت پی ببرند. حسن صباح می خواست از اقوام متعدد ایرانی که همه تحت سلطه عرب می زیستند یا از لحاظ فکری تحت نفوذ عرب بودند یک ملت واحد به وجود آورد که دارای اصالت ایرانی باشد. او برای حصول این منظور متوسل به مذهب شد، چون می اندیشید که نمی تواند از راه دیگر به مقصود برسد. حتی 4 یا 5 قرن بعد از او وقتی شاه اسماعیل و سایر سلاطین صفویه خواستند ایران را دارای وحدت کنند، متوسل به مذهب گردیدند و با توسل به مذهب شیعه ایران را دارای وحدت نمودند. از یونان قدیم گذشته اصطلاحات وحدت ملی و حق حاکمیت ملی و آزادی و غیره در هیچ دوره‌ای به گوش نمی رسید و این اصطلاحاتی است که در 1-2 قرن اخیر به خصوص در دوره انقلاب کبیر فرانسه و بعد از آن متداول شده است و حسن صباح نمی توانست به اتکای حق حاکمیت ملی و آزادی اقوام ایرانی را از سلطه مادی و فکری عرب نجات بدهد. ما در اینجا بیش از این راجع به این مسئله صحبت نمی کنیم، چون انگیزه حسن صباح از لحاظ به وجود آوردن نهضت باطنیه به تدریج ضمن این سرگذشت به نظر خوانندگان خواهد رسید. در علموت کسانی که تصور می کردند واقعه بزرگ که در انتظارش هستند مرض طاعون می باشد، بعد از خاتمه آن مرض به اشتباه خود پی بردند و فهمیدند که واقعه مزبور مرض طاعون نبوده است، زیرا پس از اینکه طاعون از بین رفت تغییری در وضع زندگی مادی و معنوی فرقه باطنیه حاصل نشد و افراد آن فرقه همچنان در علموت و جاهای دیگر به کار خود مشغول بودند و حسن صباح هر روز برای نماز مغرب به مسجد می رفت و بعد از نماز اگر ضرورت داشت می ایستاد و برای مردم صحبت می نمود و در غیر آن صورت می نشست و مؤمنین اطرافش را می گرفتند و پرسش هایی می کردند و جواب می شنیدند. موسی نیشابوری در قلعه طبس. موسی نیشابوری بعد از اینکه نامه خداوند علموت را برای شرف الدین طوسی برد، آنچه را که به خداوند گفت و از او شنید برای شرف الدین طوسی حکایت کرد و گفت: قبل از اینکه من خداوند علی ذکر و سلام را ببینم میل داشتم که به قلعه طبس بروم و اینک میل من برای رفتن به آن قلعه بیشتر شده است و از تو درخواست میکنم که مرا به آن قلعه بفرست. شرف الدین طوسی به او گفت که اگر تو به آن قلعه بروی
از تحصیل باز خواهی ماند. موسی نیشابوری جواب داد: ای زبردست، آیا نمیتوانم بعد از مراجعت از آن قلعه به تحصیل ادامه بدهم؟ استاد بزرگ مدرسه نظامیه جواب داد: بعد از مراجعت از قلعه طبس ممکن است که فکر تو عوض شود و نتوانی مثل امروز دل به تحصیل بدهی. موسی نیشابوری گفت: من باید به آن قلعه بروم تا اینکه برای به انجام رسانیدن وظایفی که به من محول خواهد گردید آماده شوم. شرف الدین طوسی گفت: تصدیق می‌کنم که تو باید به قلعه طبس بروی، زیرا یک فدایی تا وقتی که به آن قلعه نرود و در آنجا تحت تعلیم و ارشاد قرار نگیرد به درجه کمال نمی‌رسد. موسی نیشابوری پرسید: ای زبردست، چه موقع مرا به آن قلعه خواهی فرستاد؟ شرف الدین طوسی گفت: هر زمان که تو خود را آماده مسافرت کنی من تو را به آن قلعه میفرستم. موسی نیشابوری اظهار کرد: ای زبردست، من تا 3 روز دیگر خود را آماده مسافرت خواهم کرد. 3 روز دیگر موسی نیشابوری در شهر نیشابور از کسان خود خداحافظی کرد و نزد استاد رفت و شرف الدین طوسی نامه‌ای به دستش داد و اظهار کرد: این نامه را حفظ کن و بعد از اینکه به قلعه طبس رسیدی به شخصی که از قلعه خارج می شود بده و منتظر باش تا وی مراجعت نماید و تو را با خود به داخل قلعه ببرد. آنگاه شرف الدین طوسی به جوان نیشابوری گفت: وقتی تو به پای کوهی میرسی که قلعه طبس بالای آن کوه است، طوری قرار بگیر تا نگهبان که بالای حصار قلعه است تو را ببیند. قلعه طبس به قدری مرتفع است که اگر تو پای کوه قرار بگیری نگهبان قلعه تو را نخواهد دید و باید بین تو و کوه مقداری فاصله باشد تا چشم نگهبان به تو بیفتد. برای اینکه تو توجه نگهبان را زودتر جلب کنی بهتر آن است که پارچه‌ای سفید رنگ مثل دستار خود را تکان بدهی که در آن صورت نگهبان زودتر تو را خواهد دید. یک وقت متوجه می‌شوی که مردی به سوی تو می‌آید و آن مرد پس از اینکه به تو رسید اسم و رسمت را خواهد پرسید و تو باید این نامه را به او بدهی. آن مرد نامه را از تو خواهد گرفت و مراجعت خواهد کرد و تو نباید از جای خود تکان بخوری و آن مرد را تعقیب نمایی و بفهمی که وی از کجا به قلعه می‌رود، زیرا در دم کشته خواهی شد، چون هنوز تو را نمی‌شناسند و نمی‌دانند که از فداییان هستی و تصور می‌کنند که جاسوس می‌باشی و آمده‌ای تا بدانی راه صعود به قلعه طبس در کجاست. ولی بعد از اینکه نامه مرا به داخل قلعه بردند و خواندند و اطلاع حاصل کردند که تو از فداییان هستی، همان مرد یا مرد دیگر تو را بالا خواهد برد و وارد قلعه خواهی شد. من در این نامه نوشتم که تو یک تن هستی و اگر با دیگری بروی تو را به داخل قلعه راه نخواهند داد. لذا به تنهایی برو و راجع به مقصد مسافرت خود با کسی صحبت نکن. حتی اگر در راه به افرادی از باطنیه برخوردی نگو که قصد داری به قلعه طبس بروی. موسی نامه را از استاد گرفت و خداحافظی کرد و از شهر نیشابور به راه افتاد تا خود را به قلعه طبس برساند. مسافری که می‌خواست از نیشابور به قلعه طبس برود می‌توانست یکی از 2 راه را انتخاب نماید: یا از نیشابور در امتداد جنوب به راه بیفتد و از کوره راهی که از حاشیه شرقی کویر ایران می‌گذشت خود را به قلعه طبس برساند، یا از آن شهر به طوس برود و آنگاه از طوس عازم جنوب شود تا اینکه به قلعه طبس برسد. راه اول که از نیشابور مستقیم منتهی به قلعه طبس میشد گرچه کوتاه اما به مناسبت کم آبی خطرناک بود. در آن راه در فصل بهار اگر بارندگی میشد آب انبارها پر از آب میگردید و قبل از اینکه فصل تابستان به انقضا برسد قطره ای آب در آب انبارها به نظر نمی رسید. کسی نمیدانست آن آب انبارها در چه موقع ساخته شده، ولی بانیان آب انبار آنها را طوری ساخته بودند که در فصل بهار به خودی خود پر از آب می‌گردید. آب انبارهای کویر ایران همواره در انتهای یک مسیل بنا می‌گردید تا آب باران وارد آب انبار شود و آن را پر نماید و بعد از اینکه آب ته‌نشین می‌شد قابل شرب می‌گردید. واضح است که جانوران کویر ایران هم از آن آب انبارها استفاده می‌کردند و خود را سیراب می‌نمودند. موسی نیشابوری هنگامی از نیشابور به راه افتاد که امیدوار نبود در آب انبارهای کویر آب وجود داشته باشد
و لذا عازم طوس شد تا از آنجا به قلعه طبس برود، چون می‌دانست که در آن راه آب فراوان است. جوان نیشابوری از راهی که امروز هنوز اثر آن باقی است و از جلگه‌های جنوب طوس می‌گذرد، خود را به منطقه کوهستانی طبس رسانید و طبق توصیه شرف‌الدین طوسی نزدیک قلعه طبس رسید و هنگامی که چشم او به آن قلعه افتاد، انگشت حیرت بر دندان گزید، چون دید که قلعه مزبور بر بالای کوهی ساخته شده که جدار آن کوه تقریباً قائم است و راهی در آن دیده نمی شود که انسان را به قله کوه هدایت نماید. جوان نیشابوری اطراف کوه را پیمود که ببیند راهی به سوی قلعه به نظرش می رسد یا نه، ولی کوهی که قلعه را بالای آن ساخته بودند چون دیواری بود صاف دارای شیب تند. موسی نیشابوری می‌فهمید نه فقط انسان نمی‌تواند از آن شیب بالا برود، بلکه بزهای کوهی هم قادر نیستند بر یک چنان کوه صافی صعود کنند. وقتی موسی نیشابوری نزدیک کوهی که قلعه طبس بالای آن بود رسید، هنوز ظهر نشده بود و پس از اینکه چند مرتبه اطراف کوه گشت، در یک نقطه توقف نمود تا نگهبانی که بالای حصار قلعه است وی را ببیند. گاهی دستار را از سر می‌گشود و تکان می‌داد، ولی جوابی دریافت نمی‌نمود. با اینکه موسی نیشابوری نمی‌توانست آن قلعه را به خوبی ببیند، می‌فهمید قلعه‌ای است بزرگ و با سنگ ساخته شده و شاید در تمام کشورهای ایران نظیر نداشته باشد. جوان نیشابوری در می‌یافت که اگر یک قشون 100,000 نفری برای تسخیر آن قلعه بیاید، محال است که بتواند خود را به پای حصار قلعه برساند تا چه رسد به آنکه دژ را تصرف کند. آن جوان می‌فهمید که هرگاه کسانی که در آن قلعه هستند آب و آذوقه و لباس داشته باشند، می‌توانند تا روزی که حیات دارند پایداری کنند. ارگ علموت که موسی نیشابوری دیده بود در قبال قلعه طبس از لحاظ نظامی چون یک کاروان سرا ولی وسیع می‌نمود، زیرا یک قشون مهاجم می‌توانست خود را به پای حصار ارگ علموت برساند، لیکن محال بود که قشون مهاجم بتواند از بالای آن کوه بالا برود و خود را به پای حصار قلعه طبس برساند. موسی نیشابوری یک جوان تحصیل کرده و با معرفت بود و می‌دانست آنهایی که بالای کوه آن قلعه را از سنگ ساختند از جن و دیو استفاده ننمودند، بلکه خود مصالح ساختمان قلعه را از آن کوه بالا بردند. اما هرچه بیشتر آن کوه را مینگریست، زیادتر می‌فهمید که هیچ کس نمی‌تواند از دامنه آن کوه بالا برود و خود را به قلعه برساند. لیکن وجود آن قلعه بالای کوه ثابت می‌نمود که در آن کوه راهی هست که فقط آشنایان از آن اطلاع دارند و از آن راه مصالح ساختمان قلعه را بالا بردند و فدایان فرقه باطنیه هم از آن راه بالا می‌روند و خویش را به قلعه می‌رسانند. طوری موسی نیشابوری از مشاهده آن قلعه متفکر و مبهوت شد که متوجه مرور ساعت روز نگردید و یک وقت دریافت که آفتاب به قله کوه مغرب نزدیک شده است و هنوز کسی نیامده تا اینکه نامه شرف‌الدین طوسی را از وی بگیرد و او را به قلعه برساند. قبل از اینکه آفتاب به پس کوه مغرب برسد، مردی از کنار کوهی که بالای آن قلعه بود نمایان شد و موسی نیشابوری مشاهده کرد که آن مرد دستار بر سر ندارد و در عوض کلاهی کوچک و مدور بر سر نهاده و از حیث لباس شبیه به سکنه منطقه طبس می باشد که دستار بر سر نمی بندند و کلاه بر سر می گذارند و کلاهشان از نمد و کوچک و مدور است. آن مرد شمشیر بر کمر داشت و وقتی به نزدیک موسی رسید، جوان نیشابوری مشاهده کرد که مردی است تقریباً 30 ساله دارای ریش سیاه و کوتاه. مرد از موسی پرسید: تو کیستی؟ موسی جواب داد: مسافری هستم که از نیشابور می آیم و نامه ای آوردم. آن مرد گفت: نامه خود را بده. موسی دچار تردید شد چون فکر کرد شاید آن مرد از سکنه قلعه طبس نباشد و یک رهگذر است، گویی که وضع آن مرد شباهت به رهگذران نداشت.
آن مرد پرسید: آیا نامه را از طرف شرف الدین طوسی آورده ای؟ موسی جواب مثبت داد و بعد از آن گفته نامه را از گریبان بیرون آورد و به آن مرد سپرد، زیرا فهمید که بیشک آن مرد از سکنه قلعه طبس می باشد، چون اگر از سکنه آن قلعه نبود نام شرف الدین طوسی را نمی دانست. مرد بعد از دریافت آن نامه به موسی گفت: همینجا توقف کن و مرا تعقیب ننما، زیرا اگر در صدد تعقیب من برایی به قتل خواهی رسید. ممکن است نوشتن جواب نامه‌ای که تو آورده‌ای به تأخیر بیفتد، ولی در هر صورت تا نیمه شب جواب نامه به تو خواهد رسید و تو می توانی بعد از دریافت جواب از اینجا بروی. موسی گفت: نامه من جواب ندارد، یعنی جواب نامه این است که مرا به آن قلعه که بالای کوه قرار دارد ببرد. مرد گفت: اگر مقرر شود که تو را به قلعه ببرند قبل از نیمه شب تو را خواهند برد. موسی گفت: من از قبل از ظهر امروز تا کنون اینجا ایستادم و خسته هستم، آیا می توانم بنشینم؟ آن مرد گفت: بلی، تو در همین جا بنشین و در صورتی که خواب بر تو غلبه کرد بخواب و اگر بخواهند تو را به قلعه ببرند بیدارت خواهند کرد. آنگاه آن مرد رفت و موسی نیشابوری که خسته بود بر زمین نشست و بعد از اینکه آفتاب غروب کرد و هوا تاریک شد خوابش برد. ولی چون زمین در آنجا هموار نبود نمیتوانست دراز بکشد و بخوابد. بعد در صدد برآمد که سنگ را دور کند و زمین را مسطح نماید تا اینکه خوابگاهی هموار داشته باشد. این بود که سنگها را رد کرد و زمین را به قدری که بتواند روی آن بخوابد هموار نمود و دراز کشید و چون خسته بود از دراز کشیدن لذت برد و چند لحظه دیگر خوابید. یک وقت متوجه شد که او را تکان می‌دهند و چشم گشود و دید که ماه طلوع کرده و در نور ماه 2 نفر را در کنار خود دید. یکی از آن 2 را شناخت و دانست مردی است که نامه شرف الدین طوسی را از وی گرفته است. دیگری که موسی نیشابوری وی را نمی شناخت گفت: ای جوان، برخیز و با ما بیا. موسی از جا برخاست و آن مرد از او پرسید: آیا تو از نیشابور تا اینجا پیاده آمده ای؟ موسی گفت: من با اسب آمدم. آن مرد پرسید: من اسب تو را نمی بینم. موسی اصرار کرد: اسب خود را در قریه مجاور گذاشتم و پیاده به اینجا آمدم. آن مرد سوال کرد: برای چه اسب خود را نیاوردی؟ موسی گفت: برای اینکه از وضع اینجا اطلاع نداشتم و نمیدانستم که آیا خواهم توانست با اسب وارد قلعه شوم یا نه. مردی که نامه شرف الدین طوسی را از موسی گرفته بود اصرار کرد: ممکن است که بعد نشانی بدهد تا بروند و اسب او را در هر جا که هست بفروشند. آنگاه به موسی گفت: خوب کردی که اسب خود را نیاوردی، زیرا اگر اسب خود را می آوردی ناگزیر بودی که آن را در صحرا رها کنی. معنی این حرف را موسی بعد فهمید و دانست که اگر اسبش را آورده بود نمی توانست آن حیوان را وارد قلعه طبس کند. آن 2 نفر موسی را وسط خود قرار دادند و به راه افتادند و کوهی را که قلعه بالای آن بود دور زدند. موسی نیشابوری وقتی به راهنمایی آن 2 نفر به جنوب کوه رسید توقف کرد. مردی که نسبت به دیگری معمر به نظر می رسید نظر به اطراف دوخت و چند مرتبه گفت: سیاهی، کیستی؟ در بیابان کسی نبود، ولی آن مرد برای احتیاط بانگ برمی آورد که مبادا کسی در صحرا باشد و راه ورود به قلعه طبس را یاد بگیرد. بعد خم شد و دست روی سنگی نهاد و فشار داد و آن سنگ که معلوم بود روی یک پایه فلزی دوار کار گذاشته شده چرخ خورد و مدخل یک پلکان نمایان گردید. راهنمای جوان جلو افتاد و آنگاه دیگری به موسی گفت: وارد شو، و خود بعد از وی وارد گردید و باز دست روی سنگ نهاد و سنگ دوار به حرکت درآمد و مدخل قلعه بسته شد. موسی نیشابوری در قفای راهنمای اول از پلکان
که مارپیچ بود بالا رفت. بعد از اینکه مدتی صعود نمود به جایی رسید که وسعت پیدا می‌کرد و در آنجا برای نشستن چند سکو ساخته بودند. راهنمای معمر به موسی گفت: ما چون عادت داریم و پیوسته از این پلکان بالا می‌رویم، هنگام صعود خسته نمی‌شویم، ولی چون تو عادت نداری ممکن است خسته شوی. در واقع جوان نیشابوری بعد از اینکه به آنجا رسید خسته بود و پس از دریافت اجازه روی سکو نشست و نفس تازه کرد. آنگاه به صعود ادامه داد و باز در یک مکان دیگر استراحت نمود تا اینکه وارد قلعه شود. جوان نیشابوری بعد از اینکه وارد قلعه شد، چون شب بود جایی را ندید، ولی متوجه شد که قلعه مزبور خیلی بزرگ است. دیگر اینکه بعد از ورود به قلعه احساس سرما نمود و لرزید و گفت: واه، اینجا چقدر سرد است. راهنمای معمر گفت: اینجا بالای کوه می باشد و در فصل تابستان هم سرد است. آنگاه موسی را وارد یک اتاق کردند که چراغی در آن افروخته بود. در آن اتاق یک گلیم و یک رخت خواب و یک کوزه آب مشاهده میشد و راهنمای معمر گفت: اگر گرسنه هستی برایت غذا بیاوریم. موسی نیشابوری خسته بود و میخواست بخوابد و گفت: گرسنه نیستم. آن مرد گفت: پس بخواب و پس از اینکه صبح شود تو را نزد شیرزاد قهستانی خواهم برد. موسی نیشابوری پرسید: شیرزاد قهستانی کیست؟ آن مرد گفت: شیرزاد همان است که شرف الدین طوسی به وسیله تو برای او نامه نوشته بود و شیرزاد فرمانده این قلعه می باشد. موسی نیشابوری خود را برای خوابیدن آماده کرد و راهنمای معمر گفت: قبل از خوابیدن چراغ را بکش، زیرا روغن در این قلعه کمیاب است. موسی بستر خود را که در گوشه‌ای از اتاق بود گشود و در اتاق را بست و آنگاه چراغ را کشت و خوابید. بامداد برای ادای نماز برخاست و از اتاق خارج شد و به سوی آب رفت و مشاهده کرد که آنجا یک کتیبه نصب کردند. خط کتیبه از سنگ سیاه و روی زمینه‌ای از سنگ سفید بود و این عبارت خوانده میشد: در مصرف آب صرفه‌جویی کنید. جوان نیشابوری فهمید که چرا نوشتند در مصرف آب امساک شود، زیرا نمی‌توانستند آب را از پایین کوه به بالا ببرند و بالای کوه هم چشمه‌ای وجود نداشت که از آن آب بجوشد. آب قلعه طبس فقط از راه نزول باران و برف فراهم میشد. هنوز موسی نیشابوری نمیدانست که در آن کوه برای جمع‌آوری آب چه وسایلی فراهم شده است، اما میفهمید که آب در قلعه طبس گرانبهاست و باید در مصرف آن امساک نمود. موسی نماز خواند و آنگاه مردی معمر که شب قبل یکی از دو راهنمای او بود وارد اتاقش شد و به او گفت: شیرزاد می‌خواهد تو را ببیند و بعد از اینکه تو را مرخص کرد صبحانه خواهی خورد. موسی نیشابوری به راهنمایی آن مرد به راه افتاد تا اینکه وارد اتاق فرمانده قلعه شد. در آنجا چشم جوان به مردی افتاد که چهره‌ای تیره داشت و دانست که تیرگی و سوختگی چهره آن مرد از آفتاب و باد می باشد، اما از لحاظ قیافه زیبا بود. چون شیرزاد قهستانی در آن موقع هنوز بر سجاده نماز نشسته بود، موسی نتوانست بفهمد که آیا بلند قامت است یا کوتاه قد، ولی مشاهده کرد که ریش او سفید و سیاه ولی خیلی کم پشت است و مثل راهنمایان شب گذشته کلاهی کوچک و مدور از نمد بر سر دارد. شیرزاد با لهجه اهالی قهستان گفت: من نامه شرف الدین طوسی را خواندم و در آن نامه نوشته بود که تو میل داری که در این قلعه تحت تعلیم قرار بگیری تا اینکه فدایی مطلق شوی؟ موسی نیشابوری گفت: بلی ای زبردست. شیرزاد گفت: ای جوان، فدایی مطلق شدن دشوار است. موسی جواب داد:
هیچ دشواری نیست که همت مرد بر آن غلبه نکند. شیرزاد گفت: ولی هر کس همت مرد را یک نوع تعبیر می کند. موسی نیشابوری که جوان و هنوز یک محصل بود، مانند محصلین جوان که از درس خود شاهد می آورند، گفت: در مدرسه نظامی استاد به ما گفت که وقتی روح تقویت گردد همت مرد بزرگ می شود. شیرزاد پرسید: آیا استاد به تو نگفت که روح را چگونه باید تقویت کرد؟ موسی جواب داد: چرا؟ و استاد به ما آموخت که روح را باید از راه ریاضت تقویت کرد. شیرزاد گفت: رحمت بر استاد تو، زیرا آنچه گفت حقیقت است. بعد پرسید که تو ریاضت را چه می‌دانی؟ موسی گفت: ریاضت عبارت است از تحمل درد بدون جزع کردن، از قبیل اینکه وقتی آهن تفته روی بدن انسان می‌گذارند، انسان فریاد نزند، یا زمانی که خنجری بر او می‌زنند دم بر نیاورد. شیرزاد قهستانی گفت: نه ای موسی، ریاضتی نیست. موسی پرسید: ای زبردست، پس ریاضت چیست؟ داعی بزرگ و فرمانده قلعه طبس گفت: ریاضت عبارت است از این که تو بر هوا و هوس خود غلبه نمایی. موسی اظهار کرد: ای زبردست، دست غلبه بر هوا و هوس مشکل نیست؟ شیرزاد گفت: دشوارترین کارها در زندگی مرد غلبه بر هوا و هوس است و مردی که بتواند بر هوا و هوس خود غلبه کند میتواند به مرتبه فرمانروایی جهان برسد. هستند کسانی که میتوانند آهن تفته را روی بدن بگذارند بدون اینکه فریاد بزنند، یا اینکه اگر با خنجر ضربتی بر آنها بزنند صدایشان در نمیآید، ولی همین اشخاص ممکن است نتوانند در قبال هوس‌های خود مقاومت نمایند و همین که روز آزمایش میرسد طوری مقابل هوا و هوس خود مخور میشوند که نتیجه یک عمر ریاضت را از دست میدهند. و تو که در مدرسه نظامیه تحصیل کرده ای، لابد سرگذشت آن زاهد را میدانی که یک عمر عبادت کرد و همین که چشم او به یک زن زیبا افتاد مخور هوای نفس شد و نتیجه یک عمر زهد او برباد رفت. موسی جواب داد: بلی ای زبردست، من سرگذشت آن زاهد را شنیدم، ولی من مثل او نخواهم شد و خود را به دست هوا و هوس نخواهم سپرد. شیرزاد قهستانی گفت: همه این را میگویند، ولی هنگامی که روز امتحان فرا میرسد از عهده بر نمیآیند. جوان نیشابوری اظهار نمود: ای زبردست، تو میتوانی مرا بیازمایی تا بر تو محقق شود که من میتوانم مقابل هوا و هوس خود مقاومت کنم. شیرزاد گفت: من آزمودن تو را ضروری نمیدانم، چون یقین دارم که تو نخواهی توانست مقابل هوا و هوس خود مقاومت کنی، زیرا جوان هستی، آن هم یک جوان که در مدرسه نظامیه تحصیل کرده و دانشمند شده است. موسی نیشابوری با تعجب پرسید: ای زبردست، اگر یک جوان در مدرسه نظامیه تحصیل کند و دانشمند شود، آیا نمیتواند مقابل هوا و هوس خود پایداری کند؟ من تصور میکردم هر قدر دانش انسان زیادتر بشود بیشتر خواهد توانست که مقابل هوا و هوس خود پایداری نماید. داعی بزرگ گفت: نفس اماره که محرک غریزه تناسلی است، در مردان دانشمند قوی‌تر از مردانی است که اهل علم نیستند و چون تو جوانی دانشمند هستی، در تو غریزه تناسلی نیرومندتر از عوام الناس است. موسی نیشابوری سر به زیر انداخت و بعد از لحظه‌ای سکوت سر برداشت و گفت: ای زبردست، آیا منظور تو از هوا و هوس غریزه تناسلی است؟ شیرزاد گفت: بلی. جوان نیشابوری گفت: آیا تو فکر میکنی که من نخواهم توانست بر این غریزه غلبه کنم؟ فرمانده قلعه طبس گفت: من فکر نمی کنم، بلکه یقین دارم که تو نخواهی توانست بر آن غلبه نمایی و روزی خواهد آمد که مقهور نفس اماره می شوی. موسی نیشابوری اظهار کرد:
من تصور می‌کردم که استفاده از غریزه تناسلی مشروع است و هر مرد می‌تواند عیال اختیار کند. فرمانده قلعه گفت: ولی نه آن مرد که می‌خواهد فدایی مطلق شود. موسی نیشابوری اظهار نمود: ای زبردست، حتی خداوند ما علی ذکر السلام زن دارد و اگر استفاده از غریزه تناسلی نامشروع بود، خداوند ما که من وی را در علموت دیدم و با وی صحبت کردم زن نمی گرفت. شیرزاد گفت: خداوند ما علی ذکر السلام زن دارد و تمام فرقه باطنی زن دارند، ولی تو که میخواهی فدایی مطلق شوی نباید زن بگیری، چون اگر زن بگیری دارای فرزند خواهی شد و دیگر نخواهی توانست وظایفی را که به تو محول می شود از جان و دل به انجام برسانی و به همین جهت است که روحانیون مسیحی زن نمیگیرند، زیرا عقیده آنها این است که اگر زن بگیرند نمیتوانند وظایف روحانی خود را به خوبی به انجام برسانند. موسی نیشابوری گفت: ای زبردست، من هم زن نخواهم گرفت، گویی که فایده این پرهیز به خوبی بر من آشکار نشده است، زیرا میبینم که دیگران که در فرقه ما برجسته‌تر از من هستند زن میگیرند. شیرزاد قهستانی اظهار کرد: ای جوان، آیا احتجاج میکنی؟ موسی گفت: ای زبردست، مرا ببخشا و من قصد احتجاج نداشتم، بلکه میخواستم چیزی بفهمم. فرمانده قلعه گفت: آنها که میخواهند چیزی بفهمند نباید به این قلعه بیایند و خود را آماده کنند که فدایی مطلق شوند. جای فهمیدن همان مکان بود که تو در آن تحصیل میکردی و در مدرسه نظامیه روز و شب جهت فهمیدن بحث می شود، اما اینجا مکان اطاعت کردن است و هرچه به تو میگویند باید بپذیری و به کار بندی. موسی نیشابوری گفت: ای زبردست، هرچه بگویی میپذیرم و به کار میبندم. شیرزاد اظهار کرد: امروز من بیش از این با تو صحبت نمی کنم و به اتاق خود برگرد و امروز را صرف شناسایی قلعه ما بکن و از رفتار کسانی که در این قلعه هستند نسبت به خود حیرت منما و من فردا باز با تو صحبت خواهم کرد. موسی پس از اینکه از اتاق شیرزاد مرخص گردید، گذرش از جایی افتاد که دروازه قلعه در آن مکان قرار داشت. دروازه قلعه گشوده بود و موسی نظری به خارج افکند که بداند آیا میتواند از آنجا خارج شود یا نه. ولی آن دروازه نگهبان نداشت و موسی نیشابوری دانست که چون دروازه‌ای دارای نگهبان نیست، وی میتواند از قلعه خارج شود. وقتی از قلعه خارج شد متوجه گردید که کوه با یک سربالایی خیلی ملایم به طرف بالا می رود. شیب کوه از خارج به سوی قلعه به قدری کم بود که در موقع راه رفتن موسی احساس نمی کرد که از یک سربالایی بالا می رود. به همین جهت شیب مزبور مانع از این نمی شد که از پایین کوه قلعه طبس را بالای کوه مشاهده نمایند. موسی متوجه شد که در 4 طرف قلعه وضع کوه همینطور است و در هر 4 سمت زمین با یک شیب ملایم به سوی قلعه می رود و نیز دانست که در هر سمت مجراهای مخصوصی از خارج منتهی به قلعه می شود. آن وقت موسی نیشابوری دریافت که از این جهت زمین را نسبت به قلعه دارای شیب کردند که آب باران و برف از 4 سمت به سوی قلعه برود و از راه مجاری مخصوص وارد مخازن آب شود، چون به طریق دیگر نمی توانستند در آن کوه برای سکن آب فراهم نمایند. جوان نیشابوری وقتی مشاهده نمود که با چه شیوهی آب باران و برف را وارد مخزن‌های قلعه می کنند تا اینکه سکن آب داشته باشند، بر بانی آن آفرین گفت و نیز موسی دریافت که دروازه قلعه احتیاج به نگهبان ندارد، برای اینکه از هیچ طرف نمیتوان از آن کوه صعود کرد و خود را به قلعه رسانید و هیچ کس نمیتواند بعد از خروج از قلعه از کوه پایین برود مگر اینکه خود را پرت کند
که در این صورت لاشش به زمین خواهد رسید. جوان نیشابوری بالای آن کوه خود را مشرف بر اطراف می‌دید. در طرف مشرق و مغرب و شمال او کوه بود و جز قلل کوه‌ها چیزی مشاهده نمی‌شد. اما در قسمت جنوب یک وسعت روشن جلب توجه می‌کرد و در می‌یافت که آنجا جلگه است و اگر به وضع جغرافیایی آن سامان آشنایی می‌داشت می‌فهمید که آنجا منطقه طبس است و چون قلعه مزبور نزدیک به طبس است لذا آن را قلعه طبس می‌خوانند. گاهی که سر بلند می‌کرد و بالای حصار را می‌نگریست چشمش به یک نگهبان می‌افتاد. نگهبان هم او را می‌دید و از اینکه جوان مزبور در آن موقع از روز در بیرون قلعه گردش می‌کند حیرت نمی‌کرد. موسی به خود گفت که ارگ علموت را آشیانه عقاب می‌خوانند، در صورتی که باید این قلعه را آشیانه عقاب بنامند، زیرا اینجا آشیان واقعی عقاب است. چون موسی در هیچ طرف راهی نیافت که از بالای کوه منتهی به پایین شود، یقین حاصل کرد که مصالح ساختمان آن قلعه را از همان راهی که وی شب قبل بر آن صعود کرد به بالای کوه آوردند. جوان نیشابوری عزم کرد که بعد از اینکه با سکنه قلعه آشنا شد راجع به چگونگی ساختمان آن قلعه از آنها تحقیق کند و از ظاهر قلعه مزبور معلوم بود که یک بنای جدید نیست. موسی در خراسان چند قلعه دیده بود که آنها را در دوره سلجوقیان بنا کردند و سبک ساختمان قلعه مزبور نشان می‌داد که از ابنیه تازه است، اما سبک بنای قلعه طبس آشکار می‌کرد که در یکی از دوره‌های گذشته بنا گردیده و شاید در دوره‌ای که هنوز اسلام به خراسان نیامده بود بنا شده است. هرقدر جوان نیشابوری بیشتر اطراف را نگاه می‌کرد و راجع به ساختمان آن قلعه فکر می‌کرد زیادتر حیرت می‌نمود و بعد از چند ساعت که در خارج از قلعه به سر برد مراجعت کرد و بعد از ورود به قلعه مشاهده نمود که عده‌ای مشغول آمد و رفت هستند. هیچ یک از آنها دستار نداشتند و بر سرشان کلاه‌های کوچک نمدی مشاهده می‌شد و هیچ یک از آنها مثل موسی بیکار و فقط برای اینکه راه رفته باشند از صحن قلعه عبور نمی‌نمودند و جوان نیشابوری فهمید که هر یک از آنها کاری دارند و متوجه شد که ریش جوانها کم است و از آن حیث شبیه به فرمانده قلعه می باشند. جوان تازه وارد خواست که با جوانانی که از صحن قلعه عبور می کردند باب آشنایی و دوستی را مفتوح کند، اما با سردی مواجه شد و آنها بعد از اینکه جواب سلام وی را می دادند به سرعت دور می شدند. جوان نیشابوری که هنوز از رسوم آن قلعه آشنایی نداشت از آن بی‌اعتنایی اندوهگین شد، چون دریافت که سکنه قلعه وی را بیگانه می‌دانند و به همین جهت حاضر نیستند که با او دوستی کنند. نکته دیگری که بر موسی آشکار شد این بود که وی اجازه ورود به بعضی از قسمت‌های قلعه را نداشت و همین که می‌خواست وارد آن قسمت‌ها شود نگاهبانان جلوی او را می‌گرفتند بدون اینکه ابراز خشونت نمایند و حتی جوانان که از وی پرهیز می‌کردند طوری بود که مقرون به خشونت نبود، یا اینکه موسی با هیچ یک از سکنه آن قلعه آشنایی نداشت و از برودت آنها نسبت به خود ملول بود، حس می‌کرد که در آن قلعه ادب و نزاکت حکم فرماست و اگر از ورود او به بعضی از نقاط ممانعت می‌شود نه برای آن است که او را یک موجود ناپاک می‌دانند، بلکه مقررات قلعه مانع از این میباشد که موسی قدم به آن نقاط بگذارد. موسی تا ظهر گاهی در آن قسمت از صحن قلعه که اجازه داشت در آنجا قدم بزند قدم زد و زمانی در اتاق خود به سر برد تا اینکه بانگ اذان برخاست. جوان نیشابوری که در آن موقع در اتاق خود بود از آنجا خارج گردید و از یکی از نگاهبانان پرسید در کجا نماز جماعت خوانده می شود؟ نگهبان گفت در اینجا نماز جماعت نمی خوانند و همه
فرادا نماز می‌کنند. موسی وضو گرفت و نماز خواند و یکی از آن دو مرد که شب قبل او را وارد قلعه کرده بود برایش غذا آورد. موسی قبل از اینکه غذا بخورد از آن مرد پرسید: تکلیف من در این قلعه چیست و چه باید بکنم؟ آن مرد گفت: مگر تو امروز صبح دایی بزرگ را ندیدی و وی با تو صحبت نکرد؟ موسی جواب داد: دیدم. آن مرد پرسید: دایی بزرگ به تو چه گفت؟ موسی جواب داد: به من گفت که امروز را در قلعه به سر ببر و ممکن است که فردا صبح تو را احضار کنند. آن مرد اصرار کرد: منظور دایی بزرگ این بود که تو امروز با وضع این قلعه آشنا شوی و بفهمی که آیا میتوانی در اینجا زندگی کنی یا نه. بعد آن مرد گفت: این قلعه که تو میبینی پیوسته اینطور بوده و دائم همینطور خواهد بود تا روزی که تو در اینجا هستی. غیر از دیوارهای قلعه و صحن آن و آسمانی که بالای قلعه است و کوههای اطراف چیزی نخواهی دید و هرگز صدایی از خارج به این قلعه نخواهد رسید. تو اگر نتوانی در این قلعه زندگی کنی، دایی بزرگ در مورد تو تصمیم دیگری خواهد گرفت. موسی گفت: من این قلعه را میپسندم و حس میکنم که میتوانم در اینجا زندگی نمایم. آن مرد گفت: در این صورت نباید دغدغه داشته باشی. موسی گفت: من سکنه این قلعه را مؤدب ولی کم اعتنا میبینم. آن مرد جواب داد: بعد از اینکه تو در این قلعه وارد مرحله ارشاد شدی، مانند آنها کم اعتنا خواهی گردید. موسی نیشابوری غذا خورد و بعد از صرف نهار چون کاری نداشت استراحت کرد. ساعات عصر او هم گاهی به گردش درون قلعه و گاهی به گردش در خارج می‌گذشت تا اینکه شب فرا رسید. چیزی که موسی در انتظارش نبود. روز بعد وقتی موسی از خواب برخاست تا اینکه نماز بخواند، مشاهده کرد که در قلعه هیجان حکم‌فرماست. از ساعاتی که موسی قدم به آن قلعه گذاشت غیر از بانگ اذان صدایی بلند نشنید، ولی در آن بامداد عده‌ای با صدای بلند صحبت می‌کردند و صدای نیزه که بر زمین می‌خورد به گوش می‌رسید. موسی مشاهده کرد که سکنه قلعه بعد از خواندن نماز از آنجا بیرون رفتند و او هم بیرون رفت و مشاهده نمود تمام کسانی که از قلعه بیرون رفتند مشغول ورزش شدند و بعد از ورزش مبادرت به تمرین جنگی کردند. موسی نیشابوری که جوان بود مانند اکثر جوانان آن دوره به ورزش علاقه داشت و می‌خواست که مانند دیگران ورزش نماید، ولی می‌دانست تا وقتی که او را به طور رسمی نپذیرفتند نمی‌باید در ورزش و تمرین جنگی شرکت کند. در حالی که موسی مشغول تماشای ورزشکاران بود، مردی به او نزدیک شد و گفت: دایی بزرگ تو را احضار کرده است. موسی به اتفاق آن مرد به درون قلعه مراجعت کرد و آن شخص گفت: دیروز چون تو در اتاقت نبودی برای تو صبحانه نیاوردند و دانستند که به خارج از قلعه رفته ای. ولی امروز بعد از اینکه از اتاق دایی بزرگ خارج شدی به اتاق خود برو تا اینکه برای تو صبحانه بیاورند. موسی وارد اتاق شیرزاد قهستانی شد و آن مرد به جوان نیشابوری اجازه نشستن داد و گفت: دیروز صبح قبل از اینکه تو از اینجا بروی من به تو گفتم از رفتاری که دیگران نسبت به تو میکنند حیرت منما، ولی تو از رفتار حیرت کردی و حیرت خود را به یکی از سکنه این قلعه گفتی. موسی نیشابوری گفت: ای زبردست، من حیرت خود را بر سبیل حکایت به آن مرد گفتم و قصد شکایت نداشتم. شیرزاد گفت: تو از دیروز صبح تا کنون در این قلعه فرصت داشتی که وضع اینجا را ببینی و تا آنجا که مجاز بودی با محیط این قلعه آشنا شوی. موسی گفت: ای زبردست، من با محیط قلعه آشنا شدم. شیرزاد گفت: خب
آیا اکنون میل داری که هوا و هوس را در خود بکشی؟ جوان نیشابوری گفت بلی ای زبردست. شیرزاد اصرار کرد در این صورت باید خود را آماده کنی که مخدوع النصر شوی. طوری این گفته در گوش جوان نیشابوری عجیب آمد که معنای آن را درست نفهمید و پرسید چگونه باید مخدوع النصر شود؟ شیرزاد گفت همانطور که تمام فدایان مخدوع النسل می شود. موسی با شگفت پرسید آیا فدایان مطلق که در این قلعه هستند همه مخدوع النسل می باشند؟ شیرزاد گفت بلی و هیچ یک از آنها هوا و هوس ندارند و در باطن تمام آنها جز یک فکر و آرزو نیست و آن اینکه خود را بر حسب امر خداوند ما در راه فرقه باطنیه فدا کنند. جوان نیشابوری پس از چند لحظه سکوت اظهار نمود ای زبردست، من با اصل موضوع که از بین بردن هوا و هوس است موافق هستم، ولی با وسیله‌ای که تو در نظر گرفته‌ای موافق نیستم و من فکر می‌کنم که مرد می‌تواند هوا و هوس را از بین ببرد بدون اینکه خود را به وضعی درآورد که نتواند دارای فرزند شود. فرمانده قلعه گفت نه موسی، مرد تا روزی که توانایی دارد زن بگیرد و دارای فرزند شود نمیتواند هوا و هوس را در وجود خود از بین ببرد. موسی اظهار نمود ای زبردست، شاید بعضی از مردها اینطور باشند ولی همه اینطور نیستند و میتوانند جلوی هوا و هوس را بگیرند، همچنان که من تا امروز دچار هوای نفس نشدم و توانستم خود را از وسوسه حفظ نمایم. شیرزاد گفت اینک آغاز جوانی توست و در تو نیرویی که سبب می شود مرد را به سوی هوا و هوس سوق دهد قوی نشده است، ولی بعد از 3-4 سال آن نیرو در تو قوی خواهد شد و آن وقت نخواهی توانست بر وسوسه نفس خود غلبه نمایی. ما خواهان فدایانی هستیم که وقتی به آنها دستور داده می شود کاری را به انجام برسانند در فکر زن و فرزند خود نباشند و فقط مصلحت جماعت باطنیه را در نظر بگیرند. ما خواهان فدایانی هستیم که وقتی به آنها دستور داده می شود که کاری را به انجام برسانند هیچ نوع احساس نفسانی نتواند آنها را از کار باز بدارد و یا کار را به تأخیر اندازد. و تو ای جوان، تو که در مدرسه نظامیه تحصیل کرده ای و شرح حال مشاهیر را خوانده ای، شاید بدانی که بزرگترین نامآوران جهان نتوانستند خود را از سلطه هوای نفس مصون بدارند و روزی در قبال وسوسه نفس مغلوب گردیدند و ما نمی‌خواهیم که فدایان باطنیه آنچنان باشند و قصد داریم که فدایان مطلق مانند زنبوران عسل شوند و در فکر هیچ چیز نباشند غیر از تکلیفی که برای آنها معین شده است. تو دیروز به من گفتی که خداوند علموت هم زن دارد و منظورت این بود که بگویی وقتی خداوند ما زن میگیرد تو چرا نباید زن بگیری؟ و آیا تو در مدرسه نظامیه 2 کتاب را که از طرف حکمای یونان نوشته شده و به زبان عربی ترجمه گردیده و مربوط به زنبور عسل می باشد خوانده ای؟ موسی گفت بلی خداوند. شیرزاد پرسید تو در آن 2 کتاب در خصوص تناسل و توالد زنبوران عسل چه خوانده ای؟ موسی گفت من خواندم که فقط یکی از زنبوران عسل که ماده است با یک زنبور نر جفتگیری می کند و زنبوران دیگر جفتگیری نمی نمایند، چه نر باشند چه ماده. شیرزاد پرسید آیا در آن کتاب ها خوانده ای که بعد از جفتگیری یک زنبور نر با یک زنبور ماده با سایر زنبوران نر چه می کنند؟ موسی گفت ای زبردست،
زنبوران نر به قتل میرسند و فقط زنبوران ماده میمانند. شیرزاد اظهار کرد فایده این کار این است که بعد از آن همت زنبوران فقط صرف تهیه عسل می شود و ما هم می خواهیم که همت فدایان مطلق فقط صرف به انجام رسانیدن تکلیفی گردد که برای آنها معین می شود و فدایان باطنیه نباید خود را از زنبوران عسل کمتر بدانند. موسی متقاعد نشده بود، چون فکر می کرد که اگر مقرر می بود که مرد فاقد نیروی ازدواج و توالد باشد، خدای جهان او را طوری نمی آفرید که بتواند زن بگیرد و صاحب فرزند شود. و موسی نیشابوری مخدوع نسل کردن یک مرد را جنایت می دانست و از آن گذشته در آن عصر و اعصار ماقبل ننگین بود، زیرا مخدوع نسل کردن یک مجازات به شمار می آمد و بعضی از تبهکاران را مخدوع نسل می کردند تا اینکه نتواند پس از آن دارای زن و فرزند شوند. در دوره‌ای که موسی نیشابوری در قلعه طبس به سر می برد و ادوار قبل از آن، وقتی می‌خواستند یک مرد را در آن قلعه مخدوع نسل کنند، در درجه اول قصد داشتند که وی را از نیروی معاشرت با زن محروم نمایند و مسئله محروم کردن آن مرد از اولاد موضوع بی اهمیتی بود و موسی این موضوع را می‌فهمید و استنباط می‌نمود که شیرزاد از این جهت می‌خواهد او را مخدوع نسل کند که جوان نیشابوری تا روزی که زنده است نتواند با یک زن معاشرت نماید. موسی از دو چیز می‌ترسید، یکی اینکه تا روزی که حیات دارد نتواند زن بگیرد و دیگر از درد جسمی مخدوع نسل شدن. و امروز اگر مردی بشنود که او را اخته کنند، از این بیمناک می شود که در آینده دارای اولاد نخواهد گردید و او می داند بعد از اخته شدن می تواند زن بگیرد و مثل یک مرد عادی می تواند با زن معاشرت کند و همچنین می داند که در موقع مخدوع نسل شدن هیچ نوع دردی را احساس نخواهد کرد. و امروز در بعضی از کشورها برای جلوگیری از ازدیاد نفوس از مردان دعوت می نمایند که خود را مخدوع نسل کنند و کسانی هم داوطلب می شوند و به بیمارستان می روند و نسلشان را قطع می کنند بیان که نیروی غریزی آنها از بین برود و نتوانند ازدواج کنند. ولی در آن دوره چنین نبود و مخدوع نسل شدن دردی شدید داشت و مدتی طول می کشید تا اینکه مردی که اخته گردیده بهبود یابد و گاهی هم اتفاق می افتاد که معالجه نمی شد و بر اثر عوارض زخم زندگی را بدرود می گفت. موسی گفت ای زبردست، روزی که من می خواستم از داعی بزرگ شرف الدین طوسی اجازه بگیرم که به اینجا بیایم، او به من نگفت که بعد از ورود به این قلعه مقطوع نسل خواهم شد. شیرزاد جواب داد او نمیتوانست این موضوع را به تو بگوید، زیرا جزو اسرار ما می باشد و دایان بزرگ از رازهای دیگر نیز آگاه هستند، لیکن بروز نمیدهند. موسی گفت ای زبردست، اگر کسی نخواهد اخته گردد، آیا نمیتواند جزو فدایان مطلق شود؟ شیرزاد پاسخ داد نه ای موسی. موسی پرسید آیا من میتوانم از تصمیم خود منصرف شوم؟ شیرزاد پرسید آیا منظورت این است که میل نداری فدایی مطلق شوی؟ موسی گفت بلی ای زبردست و من از این انصراف شرمنده نیستم، چون روزی که میخواستم از داعی بزرگ شرف الدین طوسی اجازه بگیرم که به اینجا بیایم، او به من نگفت که شرط فدایی مطلق شدن این است که مرد داوطلب اخته گردد. شیرزاد گفت آیا تو هنگامی که میخواستی اینجا بیایی مگر نمیدانستی که معنای فدایی مطلق شدن چیست؟ موسی جواب داد میدانستم.
شیرزاد سؤال کرد: معنای آن را به من بگو. جوان نیشابوری گفت که معنای فدایی مطلق شدن این است که مرد داوطلب جان را در راه اهل باطن به امر خداوند علمو فدا کند. شیرزاد پرسید: تو برای این آمدی که جانبازی کنی؟ جوان نیشابوری گفت: همینطور است. شیرزاد پرسید: تو که حاضری جان را فدا کنی، برای چه حاضر نیستی مخدوع النفس شوی؟ جوان نیشابوری سکوت کرد، زیرا نمیتوانست که یک پاسخ قابل قبول به شیرزاد بدهد. شیرزاد پرسید: آیا بعد از اینکه جان فدا کردی میتوانی زن بگیری؟ موسی گفت: نه. شیرزاد پرسید: آیا تو میدانی در چه موقع جان فدا خواهی کرد؟ موسی گفت: نه. اگر تو میدانستی که موقع جانبازی تو 10 سال دیگر است، فکر میکردی از حالات آن موقع باید بتوانی زن بگیری؟ لیکن تو نمیدانی چه موقع دستور جانبازی برای تو صادر میشود تا فکر کنی بهتر آن است که تا چند سال از لذت زناشویی برخوردار گردی. جوان نیشابوری باز سکوت کرد و چون سکوت او طولانی شد، شیرزاد قهستانی پرسید: چه جوابی میدهی؟ موسی پرسید: آیا ممکن است از تو ای زبردست سوالی بکنم که مربوط به موضوعی دیگر است؟ سوال کن. موسی پرسید: میخواهم از تو بپرسم که پاداش فدایان مطلق بعد از جانبازی چیست؟ شیرزاد گفت: پاداش آنها این است که نامشان بعد از مرگ در لوح جاوید ثبت می‌گردد و هرگز اهل باطن نام آنها را فراموش نخواهند نمود. جوان نیشابوری پرسید: ای زبردست، آیا پاداش کسانی که جان خود را فدا می‌کنند همین است؟ شیرزاد با تعجب گفت: ممکن است پاداشی بزرگتر از این به کسی داد؟ و آیا بزرگترین سعادت‌ها این نیست که نام مرد جاودان گردد و تا دنیا باقی است مردم او را بشناسند؟ هزاران نام‌آور در جهان بودند که امروز کوچکترین نام و نشانی از آنها وجود ندارد، زیرا نامشان در کتابی نوشته نشده تا باقی بماند. ولی نام تو در کتاب فداییان که نام آن لوح جاوید است ثبت خواهد شد و هرگز نامت فراموش نخواهد گردید و لذا مثل این است که عمر جاوید داری. جوان نیشابوری میفهمید که باقی ماندن نام پاداشی است قابل توجه، ولی هنوز در او نیروی روح آنقدر قوی نشده بود که بتواند زندگی را فدا کند تا اینکه نام جاوید به دست بیاورد. به طور معمول فکر تحصیل نام در دوره‌ای از عمر به وجود می‌آید که مرد وارد مرحله کهولت گردیده یا دوره اول جوانی را در عقب گذاشته است. در آغاز جوانی غرایز نفسانی در انسان قوی است و مرد جوان نمی‌تواند لذات زندگی را فدای نام نماید، خاصه آنکه هنوز به ارزش نام پی نبرده است. و موسی در عنفوان جوانی به سر می‌برد و وقتی می‌اندیشید که بعد از مرگ اسمش را در لوح جاوید ثبت خواهند کرد، نمی‌توانست به اهمیت بهای آن در قبال خوشی‌های زندگی پی ببرد. موسی برای این به قلعه طبس رفته بود که فدایی خلق شود و جان را در راه فرقه باطن فدا نماید، ولی تصور نمی‌نمود که فداکاری مزبور ضرورت فوری دارد. نه در علموت هیجانی غیر عادی وجود داشت و نه در جاهای دیگر، و فرقه باطنیه نمیخواست دست به اقداماتی جدید بزند تا اینکه فداییان جانبازی کنند و جوان نیشابوری میاندیشید که دوره ارشاد او مدتی طول خواهد کشید و در آن مدت وی خواهد توانست که از خوشیهای زندگی برخوردار گردد. ولی در روز دوم که در قلعه طبس چشم از خواب گشود، فرمانده قلعه به او فهمانید که باید مخدوع النسل گردد
و تا آن موقع موسی نیشابوری متوجه نشده بود که چرا ریش جوانهای قلعه طبس کم است. اگر جوانهایی که در قلعه طبس بودند به طور کامل مقطوع النسل می شدند، به طوری که طبق استنباطهای علمی امروز هورمون تناسلی در وجود آنها تولید نمی شد، موهای ریش و سبیل آنها به کلی از بین می رفت و تا آخر عمر ریش و سبیل بر صورت آنها نمی رویید. ولی جوانهایی که در قلعه طبس به سر می بردند، طبق استنباطهای امروز از نظر زیست شناسی مقطوع النسل نبودند و به همین جهت از صورت آنها ریش و سبیل می رویید، اما به مقداری کم. موسی نیشابوری شنیده بود کسانی که اخته می شوند ترسو می شوند و از شیرزاد پرسید: ای زبردست، آیا اخته کردن فداییان نقض غرض نیست؟ زیرا شما نیازمند افرادی هستید که جرأت داشته باشند و بی محابا در راه آیین جان فدا کنند. ولی وقتی جوانها اخته شدند جرأت را از دست می دهند و نمی توانند فداکاری کنند و حتی در جانوران همین موضوع صدق می کند و یک اسب اخته حرارت و هیجان یک اسب عادی را ندارد. شیرزاد گفت: ما از فدایان مطلق حرارت و هیجان نمی خواهیم، بلکه از آنها خواهان ایمان و عقیده ثابت هستیم. ما می خواهیم اطمینان داشته باشیم که وقتی دستوری برای یکی از فدایان مطلق صادر می شود، هیچ چیز مانع از اجرای دستور مزبور نخواهد شد و کسانی که حرارت دارند و به هیجان می آیند به همان سرعت که هیجان می گیرند سرد می شود. ولی در کسانی که آرام و ساکت هستند نه حرارت وجود دارد و نه سرما و انسان می تواند به آنها اعتماد داشته باشد و کاری که به آنها سپرده شود به انجام می رسد. موسی گفت: ای خداوند، اگر کسی به این قلعه بیاید تا اینکه فدایی مطلق شود و بعد از وقوف بر اخته شدن از تصمیم خود صرف نظر نماید، با او چه می کنند؟ شیرزاد نظری به جوان انداخت و گفت: آیا تو از تصمیم خود منصرف شده ای و نمی خواهی فدایی مطلق شوی؟ جوان نیشابوری اصرار کرد: منصرف نشدم، ولی تردید پیدا کردم. شیرزاد اصرار کرد: تردید مقدمه انصراف است. موسی گفت: اگر من از تصمیم خود منصرف شوم و نخواهم وارد جرگ فدایان مطلق گردم، با من چه خواهید کرد؟ فرمانده قلعه طبس گفت: تو را خواهیم کشت. موسی پرسید: اگر من نخواهم از این قلعه خارج شوم چطور؟ آیا باز هم مرا خواهید کشت؟ فرمانده قلعه جواب مثبت داد. جوان نیشابوری پرسید: وقتی که من در این قلعه باشم و از اینجا خارج نشوم، راه ورود به این قلعه و خروج از اینجا را به کسی نخواهم گفت که شما از بیم این موضوع مرا به قتل برسانید. شیرزاد گفت: راه ورود به این قلعه و خروج از اینجا گرچه پنهانی می باشد، اما می تواند کشف شود و اگر یک قشون این کوه را محاصره کند، می تواند راه ورود به این قلعه را کشف نماید، زیرا فرمانده قشون و افسران او شعور دارند و میفهمند که از دامنه کوه نمیتوان وارد این قلعه شد و از اینجا خارج گردید. لذا ناگزیر باید راهی وجود داشته باشد که از آنجا به داخل قلعه بروند و از آن مراجعت نمایند و فرمانده قشون و افسران او پس از جستجو راهی را که تو از آن وارد قلعه شدی خواهند یافت. اما اشکال آنها در این خواهد بود که نمیتوانند از آن راه وارد قلعه شوند، زیرا همین که ما حس کردیم که نیروی خاص راه ورود به قلعه را کشف کرده، راهی را که تو از آن بالا آمدی با سنگ خواهیم انباشت و مسدود خواهیم کرد و ما از این جهت تو را به قتل میرسانیم که بعد از خروج از این قلعه نگویی که فدایان مطلق
بعد از ورود به اینجا مقطوع نسل می‌گردند. موسی گفت ای زبردست، این موضوع چیزی نیست که پنهان بماند. شیرزاد جواب داد ولی پنهان مانده به دلیل اینکه تو در مدرسه نظامیه بودی و مردی تحصیل کرده هستی. معاذا تا قبل از ورود به این قلعه نمیدانستی که باید اخته شوی. موسی گفت منظورم این است که مسئله مقطوع نسل شدن فداییان مطلق روزی آشکار خواهد شد، زیرا کسانی که در این قلعه مقطوع نسل شدند از این جهت تحت تربیت قرار می‌گیرند که روزی از این قلعه بیرون روند و در جهان متفرق گردند و دستورهای خداوند ما را به موقع اجرا بگذارند و در آن روز جهانیان خواهند دانست که فداییان مطلق مردانی اخته هستند. شیرزاد گفت روزی که فداییان مطلق از این قلعه بیرون رفتند و برای اجرای دستورهایی که به آنها داده می شود در جهان متفرق شدند، اگر مردم بفهمند که آنها اخته هستند طوری نخواهد شد و عمده این است که تا آن روز هیچ کس از این راز مستحضر نگردد. موسی گفت در این قلعه کسانی هستند که اخته نیستند و صورت آنها نشان می‌دهد که هستند. شیرزاد جواب داد آنها نیامدند که فدایی مطلق شوند و در این قلعه وظایف دیگر دارند و تو هم اگر برای این نیامده بودی که فدایی مطلق شوی کسی به تو نمی گفت که باید اخته شوی. موسی پرسید اگر من از این قلعه خارج نشوم چطور؟ آیا باز هم مرا خواهید کشت؟ شیرزاد جواب داد تو اگر زنده بمانی ولو از این قلعه خارج نشوی برای ما خطرناک خواهی بود، زیرا اولین فدایی مطلقی هستی که حاضر نشدی اخته شوی و تو برای فداییان مطلقی که در آینده وارد این قلعه می شوند سرمشق بدی خواهی بود و مصلحت در این است که به قتل برسی. موسی اظهار کرد ای خداوند از قتل من صرف نظر کن و مثل دیگران که در این قلعه هستند و فدایی نمی باشند خدمتی را به من محول نما تا به انجام برسانم. شیرزاد گفت تو اولین فدایی مطلقی هستی که حاضر نشدی اخته گردی و من نمیتوانم مردی چون تو را در این قلعه نگاه دارم و تصور نکن که چون تو از دستور من پیروی نمی نمایی من نسبت به تو خشمگین هستم، چون در اینجا هیچ کس از روی خشم در مورد دیگری تصمیم نمی گیرد و هر اقدامی می شود مقرون با مصالح اهل باطن است. موسی گفت ای زبردست تصور نمی کنم که زنده ماندن من لطمه‌ای به مصالح اهل باطن بزند. شیرزاد سکوت کرد و بعد به فکر فرو رفت و آنگاه گفت ای موسی تو اکنون از اخته شدن می ترسی چون پیش بینی می کنی که از لذت ازدواج محروم خواهی گردی، ولی بعد از اینکه اخته شدی هیچ نوع وحشتی نخواهی داشت برای اینکه هرگز در فکر ازدواج نخواهی بود و چون فکر زناشویی به ذهنت خطور نمی کند هیچ نوع هوسی تو را از وظایفی که بر عهده‌ات محول می گردد باز نمی گرداند و جوانهای دیگر که اینجا آمدند چون تو بودند و می ترسیدند از اختگی، زیرا می دانستند که پس از آن نخواهند توانست از لذت ازدواج متمتع شوند، ولی اکنون آنچه هرگز به فکرشان نمی رسد موضوع ازدواج است. بنابراین من تصمیم راجع به تو را تا فردا به تأخیر می اندازم و به تو اجازه می دهم که امروز با فدایان مطلق که در این قلعه هستند مأنوس بشوی و با آنها مذاکره نمایی و از آنان بپرسی که راجع به ازدواج چگونه فکر می کنند. موسی گفت ای زبردست آنها نسبت به من بی‌اعتنا هستند و میل ندارند که با من معاشرت نمایند. شیرزاد جواب داد من به آنها میگویم که با تو معاشرت نمایند. آیا صبحانه خورده ای؟ موسی گفت نه ای زبردست. برو
و سبحانت را بخور تا من به فدایان مطلق دستور بدهم که با تو معاشرت نمایند. قايدت نفسي. مبارك انك اصبحت داعي للحق. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.